کاری نکنی داد و هوار بکشم و رسواتون کنم. حوریه صداشو آورد پایین و گفت پای غلطی که کردی بمون. نمیذارم هیچ کس بفهمه. فردا شب بیا خواستگاری این دختر. خودم خان و برادراشو راضی میکنم. آخر همین هفته خطبه عقدو بخونید و برید شهر. خان اونجا خونه داره. یه سالی همونجا بمونی تا آب از آسیاب بیفته. حبیب که از شدت خشم رگ گردنش بیرون زده بود و چشماشو خون گرفته بود گفت کدوم آب؟ کدوم آسیاب؟ کیف و حالش رو یکی دیگه کرده. درد سرش رو میخواید بندازید گردن من؟ دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. گفتید حبیب بدبخت و تو سری خوره، ما هم خانزاده ایم و هرچی بگیم همونه. نه بابا، مرد اون حبیب ساده و احمق. مگه من خر باشم که تخم و ترک یکی دیگر رو گردن بگیرم؟ و خواست از کنار حوریه رد بشه و از عمارت بیرون بزنه که حوریه صداشو بالا برد و گفت احمد، محمود، بیایید اینجا. خودشم با همون چوب دوباره یکی به بازوی حبیب زد و با جدیت گفت بخوای فرار کنی ضربه بعدی رو میکوبم فرق سرت. خجالت نمیکشی؟ اونقدر مرد نیستی پای غلطی که کردی بمونی؟ اگه با زبون خوش قبول میکردی خودم همه جوره حمایتتون میکردم. نمیذاشتم دست کسی بهتون بخوره. اما انگار تو زبون خوش حالیت نیست. و دوباره احمد و محمود رو صدا زد و کمی بعد سر و کله جفتشون پیدا شد. از ترس کم مونده بود پس بیفتم. حبیب هم مدام بد و بیراه میگفت و تلاش میکرد خودش رو خلاص کنه از شری که داشتم به گردنش مینداختم. احمد وقتی چشمش به ما افتاد اخ میکرد و گفت چی شده؟ این اینجا چی کار میکنه؟ تو مگه نرفتی حبیب؟ حوریه سری گفت من نذاشتم بره. میخواست فرار کنه. احمد با گیجی گفت فرار چرا؟ اینجا چه خبره؟ یکی درست حرف بزنه. حبیب با قلدری گفت من بهت میگم چی شده احمد خان. اینا آدم بی زبون گیر آوردن. یقه منو گرفتن تا تخم و ترکه یکی دیگر رو ببندن به ریش من. میخوان تا شکم خواهرت بالا نیومده دنبال یه آدم بدبخت باشن که بتونن بهش زور بگن. ولی من نیستم. آش نخورده و دهن سوخته بشم. کور خوندید. چشمای احمد کم مونده بود از صدقه بیرون بزنه. با خشم به سمت حبیب حمله ور شد و یقش رو گرفت و کوبیدش به دیوار. وحشت کرده بودم. میترسیدم دستش به خون حبیب آلوده بشه. همون جور که اونو به دیوار کوبیده بود میگفت حرف دهن تو بفهم مفنگی. چقدر کشیدی که نمیفهمی داری چه گوهی میخوری؟ اما حبیب حق به جانب گفت من حد خودمو میفهمم خانزاده. کاری نمی کنم که به قول شما نفهمم چی از دهنم در میاد. این مادرت، اینم خواهرت. ازشون بپرس تا بفهمی اونی که تو حال خوش نیست من نیستم. حوریه جلو دوید و بازوی احمدو گرفت و با حالت التماس و آهسته گفت اونی که خواهرتو بی سیرت کرده همین نمک به حرومه. نمیذاریم کسی بفهمه. همین آخر هفته خطبه عقدشون که خونده شد جفتشونو میفرستیم برن شهر. این ماجرا همینجا باید تموم بشه. احمد بابا نگاهی به مادرش انداخت و گفت میفهمی چی میگی؟ این مردک فاسق خواهرمه. بذارم راست واسه خودش بچرخه؟ یعنی فکر کردی اونقدر بی غیرتم؟ اینو گفت و حمله ور شد سمت حبیب. محمودم به حمایت از احمد به سمت حبیب رفت و دو نفری افتادن به جونش. از ترس زبونم بند اومده بود. حبیب زیر دست و پاشون کتک میخورد و آش و لاش شده بود. اما مدام مینالید و میگفت من نبودم. من دستم به اون دختر نخورده. اما انگار برادرام کر شده بودن. از سر و صدای دعوا زن احمد و سیف‌الله هم اومده بودن اون پشت. و در نهایت حوریه با کمک سیف‌الله تونست احمد و محمود عقب بکشه. حبیب دیگه نایی برای تکون خوردن نداشت. فقط صدای نالش به گوشم میرسید و حالمو بد میکرد. تو بد مخمسه‌ای افتاده بودم و از شدت اضطراب تمام بدنم میلرزید. احمد توفی روی حبیب انداخت و رو به سیف‌الله گفت تن لشه این بی غیرت بی پدر رو بنداز تو زیر زمین تا به وقتش خودم به خدمتش برسم. بعدم با قیس خواست به من حمله کنه که حوریه و زنش خودشونو جلو انداختن. از ترس عین بید میلرزیدم. زنش بازوشو گرفت و با ملایمت گفت دردت بجونم نکن. ببین تمام دستات قرمز شده. بیا بریم. حوریه هم بازوی محمودو گرفت و گفت این موضوع باید حل بشه. بخواید دعوا را بندازید و کتک کاری کنید فقط آبروی خودمون میره. الان با این بلایی که سر این مرد آوردید فکر کردید گناهی که کرده رو گردن میگیره؟ احمد رو به حوریه گفت چی میگفتین مردک؟
از بچه حرف میزد. منظورش چی بود؟ سرمو تا جایی که میشد پایین انداخته بودم. گناهی نکرده بودم، اما روی اینو نداشتم که نگاشون کنم. حوریه با صدای لرزونی که معلوم بود از شدت ترس گفت: فکر کردی واسه چی میخوام این مرد کاری که کرده رو گردن بگیره؟ اگه موضوع فقط تعرض بود میشد این دختر رو داد به همون پیرمرد مادر مرده و دهن این مردمو گل گرفت. اما الان پای یه بچه وسطه که این دختر تا لب مرگ رفته اما سقط نشده. احمد با صدای خفه‌ای گفت: بچه؟ زری آبستنه؟ اینو گفت و بازوشو از دست زنش کشید و به سمتم حمله بر شد و سیلی محکمی نثارم کرد، جوری که کنترلمو از دست دادم و محکم زمین خوردم. حوریه و زن احمد به سختی تونستن اون عقب بکشن و حوریه با خشم گفت: بسه احمد، بذار درستش کنیم این رسوایی رو. پدرت بفهمه سکته میکنه، لااقل به فکر اون باشید. بعدم با حرص رو به من گفت: گورتو گم کن، برو تو اتاقت ببینم چه خاکی باید به سرمون بریزیم. به سختی از جا بلند شدم. هیچ کدومشون حتی حاضر نشدن کمکم کنن و دستمو بگیرن. دستمو به دیوار گرفتم و با تمام توانی که داشتم از اونجا دور شدم و به اتاقم پناه بردم. از کاری که کرده بودم پشیمون بودم. مرد بیچاره به گناه نکرده چقدر کتک خورده بود. نزدیک بود بمیره زیر دست و پاشون. همش تصویر صورت خونیش میومد جلوی چشمم. تا لحظه آخر یه سره میگفت من کاری نکردم. از شدت اضطراب زانوم سست شده بود. روی زمین نشستم و زدم زیر گریه. احساس میکردم دارم یه کابوس میبینم. دلم میخواست یکی باشه، یه سیلی محکم بخوابونه تو گوشم و منو از این کابوس رها کنه. مگه من چه گناهی کرده بودم تو زندگیم که مستحق این همه بدبختی و تلخی و بی‌آبرویی بودم؟ هرچی هم تلاش میکردم همه چیزو درست کنم، انگار بدتر گند میزدم. یه ساعتی طول کشید تا سر و کله حوریه پیدا شد. اونقدر عصبانی بود که تا وارد اتاق شد محکم به فرق سرم کوبید و با خشم گفت: آتیش به گور اون مادر لکاته بی همه چیزت که خودش گور به گور شد و توی هر سر رو انداخت به جون و آبروی ما. الهی بمیری که بچم احمد کم مونده بود سکته بزنه. سکوت و سر پایین منو که دید گفت: بایدم خفه خون بگیری. بدبخت، اگه من نبودم که زنده چالت میکردن. فکر کردی میموندن و واسه دادار را مینداختن؟ کاری که تو کردی 70 نسل قبلمونم نکرده. بعد از ما هم کسی نمیکنه. آبرو و حیثیت برامون نذاشتی. بعدم نشست جلومو با جدیت ادامه داد: خوب حرفام گوش بده سری. جوری که این مرد منکر همه چیز شده بود، هم من هم احمد و محمود شک داریم به درست بودن حرفای تو. کم دروغ نبافتی این مدت. حق داریم باور نکنیم حرفاتو. ولی الان کاریه که شده. آب ریخته شده رو نمیشه جمعش کرد. پای این مرد خواسته یا ناخواسته به این ماجرا باز شده. سرخ که شد یه سینی غذا میگیری دستت، میری زیر زمین و سعی میکنی دلشو به دست بیاری. رازیش کنی خطبه عقد بینتون خونده بشه. هر وعده و وعیدی هم بلدی بهش بده. هر چی طلا داری اصلا بهش بگو اون زمین لب جاده رو که خان به نامت کرده بهش میدی. هر جور که بلدی رازیش کن این تخم حرومو گردن بگیره. تا بعد ببینم چه خاکی باید به سرم بریزم. بهش بگو فقط تا موعد به دنیا آمدن این بچه. بعدش این بچه رو گم و گور میکنیم. اونم میتونه طلاقت بده و بره پی زندگیش. یا اصلا زن بگیره. هر غلطی میخواد بکنه ولی این رسوایی رو باید گردن بگیره. اینو گفت و همونطور که زیر لب قرقر میکرد و مدام نفرینم میکرد از اتاق بیرون رفت. تا ظهر حتی واسه مستراح رفتنم جرئت نکردم از اتاق بیرون بزنم. بابا خان هم صبح زود برای رسیدگی به دعوای 2 نفر از اهالی ده رفته بود و هنوز بر نگشته بود و من خدا رو 1000 مرتبه شکر میکردم که تو دعوای امروز اون نبود، وگرنه معلوم نبود چه بلایی به سرش میومد. ظهر که شد انسی زن احمد وارد اتاقم شد. پوزخندی به حال پریشونم زد و با تمسخر گفت: غذا آماده است بانو، تشریف بیارید ببرید واسه معشوقتون. بدون اینکه جوابشو بدم بلند شدم و تنه‌ای بهش زدم و از کنارش رد شدم و به سمت مطبخ رفتم. حوری خسته از کارای تموم نشدنی عمارت سینی رو به سمتم گرفت و گفت: اگه تو یه نکبت بی آبرویی نمی‌کردی میتونستم 2 تا کلفت واسه کارای خونه بگیرم. اما از ترس رسوا شدن مجبورم همه کارا رو خودم تنها بکنم تا شر تو و اون حرومزادت از سرمون کم شه. سینی غذا رو برداشتم و با غصه بیرون زدم و به سمت زیرزمین رفتم. فانوس دم در رو روشن کردم و در زیرزمین رو باز کردم. باریکه نور افتاد وسط زیرزمین و چشمم به حبیب افتاد که با حالی خراب تکیه داده بود به دیوار و چشماشو بسته بود. خون روی صورتش خوش شده بود و رد کبودیا تو همون نور کمم مشخص بود. لب گزیدم و خواستم راه اومده رو برگردم
که تکونی به خودش داد و چشم باز کرد. روی اینو نداشتم که تو صورتش نگاه کنم. با غصه جلو رفتم و سینی غذا و آبو گذاشتم جلوش. پوزخندی زد و گفت دست درد نکنه دختر خان. خوب تلافی دروغم و سرم در آوردی. بغض گلومو گرفته بود. اشک توی چشمام حلقه زده بود و آروم و سمسمه وار گفتم شرمندتم. به خدا راه دیگه ای نداشتم. خودت شاهد بودی. چند نفر قصد داشتن بی آبروم کنن و موفقم شدن. چی کار باید میکردم وقتی حتی نمیدونستم اون آدما کیان؟ چی کار باید میکردم وقتی که تو حاضر نشدی شهادت بدی و حرفامو تایید کنی؟ اگه الان پای تو رو وسط نمیکشیدم یه بلایی سرم میآوردن. با دلخوری گفت من این وسط چی کاره بودم؟ بدبخت‌تر از من پیدا نکردی؟ عیش و نوشت مال یکی دیگه بوده، کتکش واسه من. بعدم با حرص سینی رو عقب زد و گفت کوفتم باشه نونی که پولشو خوان داده. محال لب به این قضیه کوفتی بزنم. با التماس گفتم ازت خواهش میکنم مردونگی کن در حقم. نذار اسیر دست برادر و زن آقام بشم. تو که شاهد بودی. تو که میدونی من بیگناه بودم. دستمو بگیر. کمکم کن. آبرومو بخر. بعدش هر کاری خواستی بکن. طلاقم بده. برو زن بگیر. هر کاری. فقط دست رد به سینم نزن که اگه این کارو بکنی شب به صبح نرسیده جنازم میفته وسط حیات این عمارت. با خشم و عصبانیت گفت به من چه؟ تاوان غلطی که کردی اینه. من چرا باید خودمو اسیر کنم؟ چون دختر خان عشقش کشیده یه کامی به معشوقش بده من باید گردن بگیرم؟ اونقدر فشارون بود که حرف و قضاوت حبیب باعث شد با صدای بلند بزنم زیر گریه. حبیب با حیرت و تعجب نگاه میکرد. بین گریه نالیدم و گفتم من بدبخت به گناه نکرده دارم مجازات میشم. به کی قسم بخورم که نمیدونم کی با هم این کارو کرده؟ بیهوشم کردن. تو همون خونه خرابه. لامصب تو که اونجا بودی. دیدی تو طویله میخواستن چه بلایی سرم بیارن. دیدی که تو اون خونه خرابه بیهوش افتاده بودم. تو چرا دیگه این حرفا رو میزنی؟ ای خدا جون منو بگیر خلاصم کن از این خفت و خاری. بعدم از جا بلند شدم و گفتم من تا ابد شرمنده تو هم که همچین تهمتی بهت زدم. الانم میرم همه چیو به حوریه میگم. به برادرام میگم دروغ گفتم. میگم اونی که این غلطو کرده تو نبودی. اصلا بذار هر بلایی میخوان سرم بیارن. بالاتر از سیاهی که رنگی نیست. تهش سر به نیستم میکنن. بهتر خلاص میشم از این همه درد و رنج. بعدم پشتمو بهش کردم و با قدمای لرزون به سمت در زیر زمین رفتم. پام رو پله دوم بود که صدای پرتردیدشو شنیدم. وایسا. دستمو مشت کردم و نفس عمیقی کشیدم. اما به سمتش برنگشتم. بعد از مکث کوتاهی گفت حالا کاریه که شده. لازم نیست بری بگی دروغ گفتی. کسی هم باور نمیکنه حرفتو. با تعجب به سمتش برگشتم و گفتم یعنی قبول کردی؟ با طعنه اشاره‌ای به سر و ریختش کرد و گفت چاره دیگه‌ای واسم گذاشتی دختر خان. چه بخوام چه نخوام این لقمه‌ایه که گذاشتی تو سفرم. با خوشحالی گفتم تا عمر دارم زیر دینتم. آبا که از آسیاب افتاد هر چی تو بگی. اصلا برو زن بگیر. هر کاری دوست داری بکن. فقط آبروی منو بخر. با حالی خراب اشاره‌ای کرد تا بیرون برم و غرغر کنان گفت خر شدم دیگه. نمیخواد بیشتر از این خرم کنی. انگار رو ابرو بودم. همین که یکی پیدا شده بود تا این گناهو گردن بگیره و از این باطلاق نجاتم بده برام بس بود. با خودم گفتم برای اینکه دلشو گرم کنم سری بعد بهش میگم یه زمین دارم که به نامش میزنم. اینجوری شاید کمی از زیر دینش بیرون میومدم. حاضر نشد دست به غذاش بزنه. سینی پر بردم تو مطبخ. حوریه با دیدنم با بدخلقی گفت چی شد؟ باهاش حرف زدی؟ سری تکون دادم و گفتم بله قبول کرد. پشتش مینازو کرد و گفت لابد زبونشو خوب بلدی. دیگه دختری که تو این سن و سال شکمش بالا بیاد و با وقاحت راست به چرخه بایدم زبون مردا رو خوب بلد باشه. یالا گم شو برو تو اتاقت تا وقتی بابا خانت اومد باهاش حرف بزنم و رازیش کنم. با تردید گفتم میشه چیزی نفهمه؟ حوریه با قیس گفت نه که نمیشه. اول نمیخواستم بهش بگم اما الان باید بگم. بذار بدونه دختر عزیز کرده‌ای که از گل نازکتر بهش نمیگفت چه دسته گلی به آب داده. گفتم حوریه خودت خوب میدونی بابا خان قلبش مریضه. اگه بفهمه دور از جونش بلایی سرش میادا. با ملاقه‌ای که توی دستش بود سر به یه محکمی به بازوم زد و گفت یالا برو بیرون. هر کاری خودم صلاح بدونم همون کارو انجام میدم. همینم مونده از تو یه الف بچه نظر خواهی کنم.
تو خیلی به فکر بابا خانت بودی، کاری نمی کردی که امروز شکمت بالا بیاد و ما منت رعیت جماعت رو بکشیم. با غصه به سمت اتاقم رفتم. زیر دلم درد می کرد. اما انگار این بچه می خواست هر جور شده به دنیا بیاد و رسوام کنه. چند باری وسط اتاق عین دیوونه ها بالا و پایین پریدم. با مشت محکم به شکمم می زدم و امیدم به این بود که از شرش خلاص شم. اما انگار سرنوشت بازیای دیگه‌ای واسم در نظر داشت. از پشت پنجره دیدم که بالاخره بابا خان برگشت خونه. احمد از اتاقشون بیرون دوید و اومد وسط حیاط. سد راه بابا خان شد و تون تون باهاش حرف میزد. نمیدونم چی گفت و چی شنید. بابا خان با اخمایی در هم فقط سر تکون میداد. آخرش هم همراه هم رفتن تو زیر زمین. طولی نکشید که صدای فریاد بابا خان به گوشم رسید که سیف الله رو صدا زد و با خشم گفت: میرزا رو خبر کن بیاد، همین الان. اسم میرزا رو که شنیدم تن و بدنم لرزید. میرزا با کسی تعارف نداشت. جوری میزد که آدم به 100 گناه کرده و نکردهش اعتراف میکرد. دل تو دلم نبود و منتظر بودم ببینم حوریه چی کار میکنه. احمد که از زیر زمین بیرون اومد، حوریه رفت سراغش و سوال جوابش کرد. وقتی فهمید بابا خان میرزا رو خواسته، با خشم رو به احمد گفت: عقلتون رو از دست دادید. میرزا بیاد که چی؟ حالا که داره همه چی رو گردن میگیره، چرا دارید سر لج میندازیدش؟ بعدم صداشو آروم کرد و نمیدونم چی در گوش احمد گفت که احمد با خشم گفت: ای خاک بر سر ما و غیرت نداشتمون. کارمون به جایی کشیده که باید بشینیم مراسم جشن و شادی واسه خواهرمون رو فاسقش برگزار کنیم. خیلی خوب، من با بابا خان حرف میزنم، به شرطی که بعد عقدشون جفتشون گورشون رو گم کنن و برن، جوری که هیچ وقت چشمم بهشون نخوره. حوریه دست احمدو گرفت و گفت: باشه مادر جان، باشه، چشم، فقط نذارین ماجرا از 4 دیواری این عمارت بیرون بره. کمی دلم آروم گرفت، اما به هر حال حبیب از دست کتکای بابا خان در امان نمونده بود. حوریه میگفت بابا خان با عصا چنان کوبیده فرق سرش که خون توی کل صورتش روون شده بوده. دلم براش سوخت و عذاب وجدان شدیدی داشتم. از طرفی به خودم میگفتم تقصیر خودش بوده. اگه روزی که آقا جانم ازش خواست نسبت به حرفای من شهادت بده شهادت میداد، لازم نبود است به همچین کاری بزنم. از طرفی آرزوم بود مقصر اصلی پیدا بشه تا بابا خان به حساب اون برسه، نه حبیبی که تنها گناهش ترسیدن از بابا خان و کتک خوردن بود. حوریه میونه رو گرفته بود. بابا خانو از زمین بیرون برده بود و باهاش حرف زده بود. نمیدونم چی بینشون رد و بدل شد که بعدش بابا خان حتی به صورتم نگاه نمی‌کرد. فردای اون روز هم از احمد خواست حبیبو از زیر زمین بیرون بیاره. صداشو شنیدم که رو به احمد گفت: برو تن لش اون مردکو بیار بیرون. اما تا بعد عقد حق نداره پاشو از این عمارت بیرون بذاره. بفرستش توی یکی از اتاقای بالا خونه تا کبودی سر و صورتش بهتر بشه. در اتاقش هم از پشت قفل باشه. فقط برای قضای حاجت حق داره بره بیرون، ولا غیر. یکی رو هم بفرست تا از عمه شیرین اون روغن مخصوصو بگیره تا به ماله به کبودیاش تا زودتر بهبود پیدا کنه. پرش 20 روز دیگه باید مراسم برگزار بشه. این قائله که خط شد جفتشون برن شهر یه مدت جلوی چشم مردم نباشن. داشتم از غم صداش دق می‌کردم. یه جوری در موردم حرف می‌زد انگار بی ارزش ترین موجود روی زمین بودم، هرچند که بهش حق میدادم. آهی از ته دل کشیدم و با غصه گوشه اتاقم نشستم. بعد از اون ماجرا فقط چند باری حبیبو دیدم. احمد غذاشو می‌بردم اتاق و شب به شب و صبح به صبح در اتاقشو باز می‌کرد تا بره مسترا. از پنجره به اتاقش دید نداشتم. برای همین زیاد باهاش برخوردی نداشتم. هرچند منم فرقی با اون نداشتم. عین یه زندانی کل روز تو اتاقم بودم و انسیه برام غذا می آورد و تنهاشو میزد و میرفت. میگفت صدقه سر تو و گندی که بالا آوردی، ارتباطمون رو با همه قطع کردیم. حتی ننه بابای منم اجازه ندارم بیان اینجا. 3 روزی بعد از اون ماجرا بود و احمد به دستور بابا خان روغن مخصوصی که عمه شیرین خودش درست میکرد و آورده بود تا به صورت حبیب بزنه بلکه کبودیاش رفع بشه. تو اتاقم نشسته بودم و برای فرار از فکر و خیال داشتم گلدوزی میکردم که صدای ضربه های محکمی که به در میخورد باعث شد از جا بپرم. جرأت بیرون رفتن نداشتم. برای همین از پنجره اتاق سرکی به بیرون کشیدم. یه مرد با قد متوسط و کلاه سفیدی که روی سر سفیدش بود وارد حیاط شد و پشت سرش زنی چادری که از سر و وضعشون مشخص بود از رعیتن و وضع مالی خوبی ندارن. چادری که سر زن بود کهنه و وصله پینه شده بود. موهای قرمز رنگ حنا گذاشتش و فرق وسط زده بود. از همون فاصله هم میتونستم چرک زیر ناخنش رو ببینم. احمد جلوی مردو گرفت تا داخلتر نیاد، اما حریف زن نشد.
زن صداشو انداخت رو سرش و فریاد زد: کو؟ بچه من کو؟ حدسم درست بود. زن و مردی که روبرو ایستاده بودن و هنوز منو ندیده بودن پدر و مادر حبیب بودن. احمد جلو دوید و گفت: چه خبرت ضعیفه؟ واسه چی هوار میکشی؟ ما آبرو داریم تو این ده. زن با صدا خندید، جوری که 2 دندون سیاه شدهش مشخص شد. بعدم بی پروا مشتی به تخت سینه احمد کوبید و با تمسخر گفت: آبرو؟ از یه چیزی حرف بزن که بهتون بیاد خانزاده. خیال نکن من از چیزی میترسم. یه بار بچه‌مو گرفتید و از خجالتش در اومدید. به اصرار دیگران سکوت کردم. گفتم خان صلاح دونسته لابد. اما این بار سکوت نمی‌کنم. میخواید چیکار کنید؟ میخواید دختر بی آبروتون رو بندازید به پسر بدبخت من؟ صداشو بالاتر برد. دستشو کوبید به سینه‌ش و گفت: من نمیذارم. این بار عین شیر پشت بچم میستم. نمیذارم هر بلایی خواستید سرش بیارید. بعدم نشست رو زمین و 2 دستی کوبید فرق سرشو، بنای گریه و ساری گذاشت. ای مردم، به دادم برسید. این قوم میخوان بچه منو نابود کنن. هر اتفاقی براتون میفته پای این مادر مرده رو میکشید وسط. بچه من مگه بیکس و کاره که هر کی رد میشه لگدی بهش میزنه. احمد خواست تندی کنه که حوری سری به سمت اون زن اومد. زیر بازوشو گرفت و با ملایمت گفت: شمسی خانم، پاشو داد و هوار نکن. آبروی ما آبروی شما هم هست. پسرت قراره داماد خان بشه. شمسی خانم برای لحظه‌ای انگار زبونش بند اومد. خیره شد به حوریه و یه دفعه دستشو از دست حوریه کشید و با غیظ گفت: پسر من به گور 7 جدش خندیده بخواد همچین کاری بکنه. کجاست؟ باز کجا زندانیش کردید؟ حوریه هرچند مشخص بود اعصابش حسابی به هم ریخته، اما بازم با ملایمت ادامه داد: زندانی چیه شمسی خانم؟ میگم پسرت قراره داماد خان بشه. الانم تو اتاقه. حتما خوابه. بعدم رو به احمد گفت: ما میریم تو نشیمن. برو حبیبو بیار. پدر حبیب که مشخص بود مرد آروم و بی‌زبونیه، دنبال حوریه و شمسی خانم راهی نشیمن شد. دل تو دلم نبود بدونم ته این ماجرا به کجا کشیده میشه. چشمم به احمد و حبیب افتاد. احمد بازوشو گرفته بود و تون چیزی زیر گوشش میگفت و حبیبم سر تکون میداد. در نهایت به محض اینکه همه وارد نشیمن شدن و در بسته شد، با عجله بیرون دویدم و پشت در فالگوش وایسادم. انگار شمسی خانم با دیدن پسرش شوکه شده بود که بنای گریه‌وزاری رو انداخته بود و مدام میگفت: بشکنه دستتون. ببین چی به روز بچه‌م آوردن. فکر کردید چون خان و خانزاده اید هر کاری میتونید بکنید؟ بچه منو به چه گناهی به این حال و روز انداختید؟ صدای آروم حبیب به گوشم رسید که میگفت: نه طوری نشده. میبینی که حالم خوبه. یه سوء تفاهم بود، حل شد و رفت. شمسی خانم با خش گفت: چی میگن اینا؟ میگن قراره داماد خان بشی؟ تو گور داری که کفن داشته باشی پسر. تو از پس خواسته های دختر خان برمیای. بگذاریم که اسم این دختر سر زبون پیر و جوون این دهه. احمق تر از تو پیدا نکردن دخترشونو ببندن به خیکش. احمد که معلوم بود تا اون موقع به زور سکوت کرده، با صدای بلند تشری زد و دهن شمسی خانومو بست. حوریه اما از سر دوستی وارد شد و گفت: شمسی خانم، هرچی که بوده تموم شده رفته. خود پسرت با پای خودش اومده و همچین درخواستی کرده. به هر حال جوان بودن، بچه بودن، نادونی کردن. ما بزرگترا باید حلش کنیم تا جلوی پیر و جوون این ده رسوا نشیم. شمسی خانم با تمسخر گفت: غلطشو هر کی کرده بچه من نکرده. بعدم مگه این پسر ننه بابا نداشته؟ مگه خونه زندگی نداشته؟ واسه چی اینجا زندانیش کردید؟ واسه چی کتکش زدید؟ غیر اینکه به قول شما یه غلطی رو جفتشون کردن. دختره کو؟ هان؟ سر و صورت اونم کبوده یا زورتون فقط به رعیت جماعت میرسه. هرچی حوریه سازش میکرد شمسی خانم یاغی تر میشد. انگار مطمئن بود که به قول خودش بچهش خطایی نکرده. میگفت پسر منو چه به دختر خان. این پسر بعد از اینکه صدق سر شما نامزدش نشونش رو پس فرستاد اصلا دیگه به هیچ دختری نگاه هم نمیکرد. حالا میگید با دختر خان بوده. اصلا اگرم بوده تقصیر دختره بوده. لابد گولش زده. وگرنه حبیبو چه به این غلطا. اونم با دختر خان. آخرشم وقتی دید حبیب طرف ما رو گرفته حق به جانب گفت: باید یه زمین تو همین ده به نام بچه من بزنید تا بیا دخترتون رو عقد کنه. همین جور مفت و مجانی نمیشه که. بالاخره داره آبروتون رو میخره. احمد که معلوم بود از شدت عصبانیت منفجر شده صداشو بالا برد و گفت: خیلی داری رو تو زیاد میکنی زنی که. هی ما هیچی نمیگیم تو دور برداشتی.
اصلا حالیته داری با کیا حرف میزنی؟ رعیت جماعتو چه به این غلطا؟ پسرت یه غلطی کرده. اگه یه جو مردونگی داره باید پای غلطی که کرده وایسه. وگرنه شما تا 7 آبادی بالا و پایین جایی واسه موندن ندارید. حالا هم جمع کن بساطتو. اینجا سر گردنه نیست، ما هم باج به کسی نمیدیم. و این حرفای احمد باعث شد تا بالاخره شمس خانم سکوت کنه و کمی کوتاه بیاد. در نهایت حوریه خواست مراسم عقد 10 روز دیگه برگزار بشه. و خدا رو شکر هیچ حرفی از بچه‌ای توی شکمم نزد. شمس خانومم هرچند هنوز ریز ریز غر میزد، اما جرئت نداشت دیگه حرفی بزنه. با غصه برگشتم تو اتاقم. نمیدونستم آخر عاقبت این ماجرا به کجا کشیده میشه. عقد کردم با مردین حبیب، رفتم به شهر و به دنیا آوردن یه بچه که حتی نمیدونستم پدرش کیه. 1000 جور فکر و خیال تو سرم بود. کاش راهی بود تا از شر این بچه خلاص بشم. با خودم گفتم تو اولین فرصت سری به اون قابله میزنم و ازش میخوام دارویی بهم بده تا بچه سقط بشه. هر روز برام این سالی میگذشت. حالت تهوع امونمو بریده بود. مدام کسل بودم و حتی جون نداشتم از سر جام پاشم. انسیه مدام طعنه میزد و حوریه نفرینم میکرد که بی آبروشون کردم و باعث شدم سن بی همه چیزی عین شمسی هرچی از دهنش در میاد بهشون بگه. بابا خان که تو صورتم هم نگاه نمیکرد و برادرام هم انگار سری مرده بود. فقط جوش اینو میزدن که هرچه زودتر مراسم عقد برپا بشه و به قول احمد شر من و بی آبروییام برای همیشه از سرشون کم بشه. حوریه میگفت بعد از عقد بلافاصله باید برید شهر. میگفت نمیخوام اینجا بمونی و شکمت بالا بیاد. میگفت برو شهر هر غلطی خواستی بکن. میخوای بچه رو بنداز، میخوای نگهش دار و به دنیا بیارش. تا همینجاشم زیادی به دختر هوام لطف کردم و نمیخوام بیشتر از این خودمو به درد سر بندازم. نمیدونم حبیب چی به ننه آقاش گفته بود که رفتن و پشت سرشون هم نگاه نکردن. خودشم به حکم آقام قرار بود تا روز عقد خونه ما باشه و تو اون اتاق بمونه و البته همچنان باهاش عین زندانیا برخورد میکردن. احمد میگفت از کجا معلوم فرار نکنه. میگفت تا خطبه عقد خونده نشه خیالش راحت نمیشه. واسه همینم خودش مدام خونه بود. دست از کار و زندگی شسته بود تا حبیب فرار نکنه. وقتایی هم که به اجبار باید از عمارت بیرون میرفت، سیف‌الله رو مأمور میکرد تا دم در اتاق حبیب وایسه و مراقب باشه. 3 روز بعد از اون ماجرایی بود که پدر و مادرش اومده بودن. از صبح دل و کمرم به شدت درد میکرد. با خودم گفتم یه جوری از خونه بیرون میرم و هر جور شده از زینب دارو رو میگیرم و بچه رو میندازم. وقتی دیدم هیچ کسی تو حیاط نیست، آهسته از اتاق بیرون زدم و به سمت در حیاط عمارت رفتم. سیف‌الله همون اطراف بود اما سرش گرم کار بود و متوجه من نشد. از عمارت بیرون زدم و تازه اونجا بود که فهمیدم من اصلا آدرسی از خونه زینب ندارم. نگاهی به اطرافم انداختم. 2 زن داشتن از روبروم می اومدن اما واقعا روم نمیشد برم و آدرس قابل یدها ازشون بگیرم. کمی دست کردم و بعد به یادم افتاد که میتونم برم از مغازه نجاری که 2 کوچه پایین‌تر از عمارت بود سوال بکنم. وقتی رسیدم صاحب نجاری که مرد مسنی بود پشت میزش نشسته بود و داشت کاراشو انجام میداد. با چادری که سرم انداخته بودم رو گرفتم، جوری که صورتم معلوم نبود. رفتم جلو و با صدایی که کمی کلوفترش کرده بودم گفتم ببخشید، من از ده بالا گذرم به اینجا افتاده. شنیدم یه قابله تو این ده هست. آدرسشو میخواستم. اسمشم گفتن زینبه. مرد مسن بدون اینکه سرشو بالا بگیره همونجور که مشغول کاراش بود گفت خونه‌شون نزدیک مسجده. از در سبز رنگ مسجد حدوداً 100 متری بری بالا یه در کوچیک قهوه‌ای رنگه. همونجا خونشه. میدونستم کجا رو میگه. ازش تشکر کردم و بی معطلی بیرون زدم و با عجله به سمت خونه زینب رفتم. بدون معطلی دستمو بالا بردم و چند بار به در ضربه زدم. کمی بعد صدای پا به گوشم رسید و پشت بندش در خونه باز شد. چشمم به زینب افتاد. کمی چادرمو عقب کشیدم تا منو دید. سری از جلوی در کنار رفت و زمزمه کرد بیا تو تا کسی تو رو اینجا ندیده. سری وارد حیاط شدم. یه حیاط گلی و کوچیک روبروم بود. سری به سمت زینب برگشتم و با التماس گفتم نجاتم بده. تو میتونی کاری کنی این بچه بیفته. یه داروی چیزی بهم بده. یه چیزی که این بچه بیفته. زینب ترسیده گفت نمیشه خانم. شما از بلندی افتادی، اون همه خونریزی داشتی، بچه‌تون نیفتاد. من یه چیزی بهتون میدم، یه بلایی سر خودتون میاد، 100 تا صاحب پیدا میکنید. گریم گرفته بود. دستشو گرفتم و پشت دستشو بوسیدم و گفتم دست رد به سینم نزن. ناامیدم نکن که تنها امیدم تویی. این بچه هیچ آینده‌ای نداره. کمکم کن. دوستای مهربونم،
اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. زینب مکسی کرد و گفت یه راه قطعی هست ولی نه خانم، من نمیتونم، انجامش نمیدم. باد به گوش حوری خانم برسونه سر به تنم نمیذاره. منو سر پیری به درد سر نندازید. با گریه روی زمین نشستم و گفتم میگی من چی کار کنم؟ با این حرومی که نمیدونم از کیه چی کار کنم؟ به خدا خودمو میکشم، خونم میفته گردنت. اصلا این بار میرم مرگ موش میخورم و خودمو خلاص میکنم. زینب با ملایمت بلندم کرد و گفت نگو خانم جان، جلوی تقدیر و سرنوشت که نمیشه ایستاد. شاید قضا و قدر اینه که این بچه به دنیا بیاد. کوبیدم سو شکمم و نالیدم. به دنیا بیاد که چی بشه؟ که مهر حروم زاده بودم بخوره به پیشونیش؟ که یه عمر سرکوفت بشنوه؟ زینب دستمو گرفت و گفت خانم جان، هیچ کس نمیفهمه. من بهتون قول میدم. هیچ کسی نمیدونه شما حاملید. بعدش هم نمیفهمن. تو خونه بمونید، بچه که به دنیا اومد ببرید شهر. جلوی یه مسجد یا بیمارستان رهاش کنید. اینجوری خودتونم آسیب نمیبینید. شما خون زیادی از دست دادی. معلوم نیست دفعه بعد که افتادید رو خونریزی چه بلایی سرتون میاد. به حرف من گوش کنید. کل 9 ماه رو تو خونه بمونید. خودم میام به دنیا میارمش. با گریه از جا بلند شدم. انگار از دست هیچ کسی کاری ساخته نبود. دست زینبو پس زدم. دوباره با چادر رو گرفتم و با قدمای سست برگشتم سمت عمارت. کسی متوجه نبودنم نشده بود. یعنی اصلا فکرشو نمی‌کردن بعد از این همه اتفاق دوباره از عمارت خارج بشم و بیرون برم. اونم تنها. در اتاق حبیب اما باز بود و کسی تو اتاق نبود. حدس می‌زدم رفته باشه مسترا. چادر رو از سرم کشیدم و به سمت اتاق حبیب رفتم. باید باهاش حرف می‌زدم و تکلیفمو روشن می‌کردم. تا لااقل بدونم قرار آخر عاقبت خودم و بچه توی شکمم چی بشه. وارد اتاق شدم و گوشه‌ای نشستم. جوری که تو دید احمد نباشم. چند دقیقه بعد صدای پا به گوشم رسید و بعدش حبیب وارد اتاق شد و احمد در رو بست و قفل کرد. حبیب که به سمتم برگشت از دیدن من جا خورد و شوکه شد. کبودیای صورتش بهتر شده بود و بوی روغن مخصوص عمه شیرین کل اتاقو گرفته بود. اخ می‌کرد و گفت اینجا چی کار می‌کنی؟ می‌خوای باز آش نخورده و دهن سوخته بشم؟ جای کتک‌های قبلی هنوز خوب نشده ها. زمزمه کردم. میخوام باهات حرف بزنم. حالا که قبول کردی عقد کنیم، میخوام بدونم چی قراره به سر این بچه بیاد. حبیب با قیس گفت میخوای اونم بنداز گردنم. بابای بچه‌تم بشم و بزرگش کنم. خوبه؟ سرکار خانم اینطور راضی میشن؟ بغضی که تو گلوم چنگ انداخته بود رو به زور قورت دادم و با غصه گفتم. چند بار سعی کردم از شرش خلاص بشم. اما نشد. قابله میگفت بار بعدی جون خودم هم به خطر میفته. میگه به دنیا بیارمش بعدم بذارمش سر راه. حبیبی تفاوت گفت سرنوشت اون حرومزاده ذره‌ای واسه مهم نیست. منو توی دردسری انداختی که رهایی ازش ممکن نیست. مجبورم باهات راه بیام. اما بذار همین اول راه تکلیفمو باهات روشن کنم. من نه عاشق و شیفته تو هم، نه چشمم به مال و اموال آقاته. به قول خودت سرنوشت منو جلوی راه تو قرار داده. یه بار با دروغی که گفتم به دردسر انداختمت. الانم واسه جبرانش نخواستم بی‌آبروت کنم و به همه بفهمونم دروغ گفتی. البته راهی برای اثبات حرفم هم نداشتم. یعنی فکر نکنی خیلی مردونگی کردم. مجبور شدم. تو هم مجبورم کردی. رو راست بهت بگم. من ازت بیزارم دختر خان. از تو، از آقا تو، از برادرات و هر کسی که یه جوری به خان ربط داره. از این مخمسه نجاتت میدم. رو حساب حرف برادرت بعد از عقد از اینجا میریم شهر. گفتن خان اونجا یه خونه داره. تو بمون و بچه توی شکمت. منم میرم پی زندگی خودم. باقیش به من ربطی نداره. حالا هم برو بیرون تا شر دیگه این انداختی بگردنم. اما هنوز جملش کامل نشده بود که یه دفعه وحشت زده شد و گفت لعنت بهت، در قفله. چطور میخوای بری بیرون؟ لب گزیدم و ترسیده از سر جام بلند شدم. خودم هم به بیرون رفتن از اون اتاق فکر نکرده بودم. حبیب زیر لب فوشی نثارم کرد و گفت برو یه گوشه قایم شو تا دوباره در بزنم و به بهونه این مستراح رفتن دوباره برم بیرون. میگم دلم درده، مجبورم دوباره برم. وقتی برگشتم نمیخوام ببینمت. گوشه‌ای مخفی شدم. حبیب مشتی به در کوبید و سیف‌الله رو صدا زد. کمی بعد صدای بی‌حوصله سیف‌الله به گوشم رسید. چته جوون؟ هی راه و بیراه در میزنی.
میخوام برم مسترا. سیفالله غرغر کنان گفت: خونت آباد، تازه از دستشویی برگشتی. مال مفت خانو میذارن جلو تا جون داری میخوری که این وضعته. گوشه پناه گرفتم تا بالاخره سیفالله درو باز کرد و پشت سر حبیب به سمت مستراح حیاط پشتی رفت. به محض رفتنشون پا تند کردم و برگشتم تو اتاقم. با این حرفای حبیب نمیدونستم تکلیفم چیه و مجبور بودم منتظر بمونم تا ببینم سرنوشت چه بازیای دیگه‌ای برام در نظر گرفته. تا روز عقد به دستور حوریه تا جایی که میشد از اتاقم بیرون نیومدم. میگفت یهو میبینی یکی میاد تو خونه و با دیدنت میفهمه حامله‌ای. حقم داشت. از چهرم مشخص بود یه چیزیم هست. وزن از دست داده بودم. همش بیحال بودم و دوست داشتم بخوابم. با حساب خودم تقریباً 3 ماهم کامل شده بود اما هنوز شکم نداشتم. و تنها چیزی که اون روزا میخواستم این بود که هرچه زودتر عقد کنیم و بریم شهر. و تا شکمم بالا نیومده از شر اون بچه خلاص شم. به هر سختی بود اون 10 روز هم گذشت. یه روز قبل از مراسم عقد حبیب با اصرار احمد رو راضی کرد که بفرستتش خونش. میگفت مردم چی میگن؟ میگن این 10 روز حبیب کجا بود که یهو سر از سفره عقد به دختر خان در آورد. احمدم هرچند بهش اعتمادی نداشت اما فرستادش بره. یکی رو هم اجیر کرد و فرستاد پیش تا خونشون رو بپاد و مواظب باشه حبیب فرار نکنه. دل تو دلم نبود تا هرچه زودتر این مراسم عقد برگزار بشه و همه چی تموم شه. صبح روز عقد بود. حوریه از صبح حتی لحظه‌ای دست از نفرین کردنم بر نداشته بود. میرفت و میومد و نفرینم میکرد. و اگه دستش میرسید حتما ضربه حواله سرمم میکرد. سر و کله عموها و عمه‌ها که پیدا شد، حوریه مجبور شد برای حفظ ظاهرم که شده صبون به دهنم بگیره. سنموی کوچیکم که کلاً زن حرافی بود، وارد نشیمن شد و نگاهی بهم انداخت و با خنده گفت: وا سری، چرا رنگ به صورت نداری؟ نکنه راضی به این وصلت نیستی؟ بعدم با خنده ادامه داد: والا باید خیلی احمق باشی که راضی نباشی. با این همه رسوایی دیگه کی میاد خواستگاریت؟ حالا حبیب ساقی مواده و پولش حلال نیست و 1000 جور عیب و ایراد داره، مهم نیست. به هر حال مرده، هر کاری بکنه عیبی نداره. اما حرفش با تشر عمم نصفه موند. زبون به دهن بگیر فاطمه، مگه قرار نبود ساکت باشی و دخالت نکنی؟ سنمو دیگه چیزی نگفت و مشغول باد زدن خودش شد. حالم داشت بد میشد اما نمیخواستم به روی خودم بیارم. مدام نفس عمیق میکشیدم و چند پرگل محمدی که کف دستم بود رو بو میکردم تا کمی حالم بهتر شه. کم کم مراسم شکل جدیدتری به خودش گرفت. خدیجه خانم که بندانداز ده بود با بساط شلوی پام نشسته بود و صورتمو بند مینداخت. اشکال صورتمو خیس کرده بود و همه فکر میکردن گریه من از درده. هیچ کسی نمیدونست گریه من از سر درد و غصه تو دلمه. خدیجه خانم آینه‌ای به دستم داد و گفت: ببین چطور صورتت مثل قرص ماه شده دختر خان، مبارکت باشه. بعدم دستشو جلوی دهنش گذاشت و شروع کرد کل کشیدن. و تا حوریه پولی کف دستش نذاشت دست از کل کشیدن بر نداشت. خدیجه خانم که رفت حوریه با قیس به سمتم اومد. لباس شیری رنگی رو روی پام انداخت و گفت: لباس مادرته، عمت آورده امشب بپوشی. اینو گفت و از اتاق بیرون رفت و درو محکم بست. لباسو تو بغل گرفتم و زدم زیر گریه. آخ که اگه مادرم زنده بود و از حال من این نبود. اگه مادرم زنده بود عین کوه پشتم ایستاد. دیگه کسی نمیتونست همچین بلایی سرم بیاره. با گریه لباسو پوشیدم. اونقدر لاغر بودم که لباس به تنم زار میزد. یه پیراهن حریر شیری رنگ بلند که قسمت بالای آستینش گشاد بود و روی سینه‌اش نگین کار شده بود. روی کمرش بند ظریفی میخورد که با بستنش کمی لباس غالب تنم شد. لباسو که پوشیدم عمه ناهید وارد اتاق شد. میخواست سرخاب سفیدابم کنه و موهامو درست کنه. وسایلشو جلوم پهن کرد و با پنبه صورت خیس اشکمو پاک کرد و گفت: گریه چرا عزیزم؟ امشب باید خوشحال باشی، باید بخندی، داری عروس میشی. ول کن حرفای 100 من یه غاز مردمو. این رعیت زبون نفهم منتظر یه حرفن تا 1 کلاغ و 40 کلاغش کنن. تو هم قربونت برم، مادر نداری که پشت و پناهت باشه. دامن زدم به شایعاتم کار همین حوریه ننه مرده است. و همونطور که سرخاب به صورتم میکشید ادامه داد: قصه نخور دردت بسرم. اصلاً مقصر ما بودیم که ازت غافل شدیم. به خدا 1000 بار به نسرین گفتم بیا بریم یه سر به این دختر بینوا بزنیم، ببینیم ماجرای این حرف و حدیثا چیه. از تو چه پنهون عمه جون، یه بارم اومدیم اما خانداداشم گفت تو این ماجرا دخالت نکنید. چی بگم والا،
ما که میدونیم تو از برگ گلم پاکتری. هر کی هرچی گفته لیاقت خودش و خانواده‌اش بوده. مچ دستش رو که داشت میرفت تا پشت چشممو سیاه کنه گرفتم. خیره شدم تو چشماشو، سمسمه کردم. من آبستنم عمه. برای لحظه ای انگار روح از تن عمه پر کشید. با چنان حیرتی نگام میکرد که ترسیدم بلایی سرش اومده باشه. اشک نشست روی سرخاب سفیدابای صورتم. انگار عمه تازه به خودش اومد و با صدایی که انگار از ته چاه بیرون میومد نالید. چی میگی زری؟ میفهمی؟ سری به نشونه تایید تکون دادم و گفتم بله عمه جون، میفهمم. فکر کردی واسه چی دارم هولکی عروس میشم؟ واسه چی دارم زن ساقی محل میشم؟ یعنی شما شک نکردید؟ همه اینا واسه اینه که امروز و فرداست که شکمم بالا بیاد و این بچه بشه بلای آبرو و حیثیت خان و خانوادش. عمه مات و مبهوت پخش زمین شد و گفت چی کار کردی زری؟ تو میفهمی چی میگی؟ دیگه واسهش مهم نبود که اشکام سرخاب سفیدا به صورتمو میشوره و آرایشمو خراب میکنه. میخواست بدونه چی به سرم اومده و من با گریه مختصر ماجرا رو براش گفتم. از ماجرای دزدیده شدنم تا ماجرای اون خونه خرابه. همینطور بیگناه بودن حبیب و مقصر جلوه دادنش. دیگه تحمل به دوش کشیدن این همه درد و رنج رو به تنهایی نداشتم. دلم میخواست حرفامو به یکی بزنم. کی بهتر از عمه ناهید؟ و انگار اشتباه هم نکرده بودم. اون تنها کسی بود که حرفمو باور کرده بود. با دلسوزی دستمو گرفت و گفت الهی نیست و نابود بشه باعث و بانیش. عمت بمیره که این همه درد به دلت بوده و دم نزدی. چرا به من نگفتی؟ چرا وقتی از در این عمارت زدی بیرون که بری بچه رو بندازی پیش من نیومدی؟ چرا ما رو غریبه دونستی آخه؟ با صدای گرفته ای گفتم چون هیچ کسی حرفمو باور نمی کردمه. چون تشت رسواییم از بالای بوم افتاده بود و هیچ کس راضی نمی شد کمکم کنه. نمیخواستم بیشتر از این اسمم تو دهن مردم بیفته. اگه معصومه کمکم کرده بود شاید شر این بچه از سرم کم میشد. من ترسیده بودم. هیچ کسی رو نداشتم که باورم کنه عمه. خسته بودم از تهمتا. میترسیدم به شما هم بگم و شما هم منو باور نکنید. عمه بعد از مکث کوتاهی اسم جوچونده ای رو آورد و گفت اینو خوردی عمه؟ سری به نشونه اینه تکون دادم. عمه تردید داشت، اما وقتی حال و روزمو دید گفت بذاری نخ سر بگیره، خودم واسه درست میکنم. اگه زودتر به هم گفته بودی نمیذاشتم کار به اینجا بکشه. خواهر شوهر خودم 2 بچه با همین جوشونده سخت کرده. ردخور نداره. از زعفرون و چیزای دیگه خیلی بهتره. با غصه گفتم عمه نمیشه عقدو به هم بزنیم. من اصلا این مرد رو درست نمیشناسم. هیچ حسی هم نسبت بهش ندارم. از طرفی گناه این اتفاق گردن این مرد نیست. عمه با غصه گفت عمه قربونت بره، خیلی دیره. کلی مهمون دعوت کردن تا دهن همه بسته بشه و نگن دختر خانو صدقه سر بی آبرویش هیچ کس نمیخواد. بذار این عقل سر بگیره، دهن این رعیت یاوه‌گو بسته بشه. اصلا خدا رو چه دیدی عمه؟ شاید تونستی باهاش زندگی کنی. نشدم یه مدت که گذشت و آبا از آسیاب افتاد اثر شده شو. با غصه سرمو پایین انداختم و چشم بستم. عمه تون صورتمو خوش کرد و دوباره مشغول آرایش کردنم شد. هر بار قطره اشکی روی گونم می اومد عمه سریع اشکمو پاک میکرد. خودشم صورتش خیس اشک بود و مدام قربون صدقم میرفت. موهای کوتاه و بلند و نامنظمم رو مرتب کرد و با 2 گیره نقره‌ای پشت سرم بست. با بغض خیره شد به صورتم و گفت عین ماه میمونی عمه. الهی بخت سفید باشه. دستم سبکه. انشالله خدا به بی کسید نگاه میکنه و نجاتت میده. با بغض بغلش کردم. این اولین باری بود که تو این مدت کسی حرفمو باور کرده بود و دل به دلم داده بود. عمه دستی به کمرم کشید و گفت گریه نکنی یا عمه، آبروداری کن، نزار دشمن شاد بشیم. این قائله ختم به خیر بشه خودم با خانداداشم حرف میزنم، نمیذارم اذیت بشی. باشه ای گفتم و همراه عمه از اتاق بیرون زدم. برخلاف اونچه که حوریه گفته بود که فقط چند تا از فامیل نزدیکو دعوت میکنه، همه اومده بودن. فامیلای دور و نزدیک، همسایه ها، حتی اهالی آبادی. همه برای تماشای مراسم عقد تک دختر خان اومده بودن و من با همراهی عمه و با قدمای کوتاه و پرتردید به سمت نشیمن بزرگ عمارت رفتم. سفره عقد بزرگی برای حفظ آبرو انداخته بودن. نگاهم رو از فامیلای نزدیکی که قرار بود شاهد عقدم باشن گرفتم.
و به سمت صندلی رفتم و نشستم. حوری دلنگران بود. مدام میرفت و میومد و تو حیاطو چک میکرد. عمه ناهید کنارم نشست و زمزمه کرد: نیومدن هنوز. نه حبیب، نه باباش. سرمو پایین انداختم و سعی کردم جلوی ریزش اشکمو بگیرم. شک نداشتم میاد. قول داده بود. بهش میومد اون قدری مرد باشه که سر قولش بیسته. با خودم میگفتم محاله تو این شرایط تنها بذاره. یعنی اینجور دلمو خوش میکردم تا بتونم بیشتر تحمل کنم و تاب بیارم و بتونم جلوی اشکامو بگیرم. رسم بود قبل از غروب خطبه عقدو میخوندن. زنی که نمیشناختم با فاصله کمی ازم نشسته بود و دایره میزد. و چند زنم کنار شعر محلی میخوندن و دست میزدن. حوریه میرفت و میومد و به زنا میگفت مجلس رو گرم کنن تا کسی متوجه نبوده داماد و خانواده‌اش نشه. انسیه با پوزخندی به بهونه مرتب کردن سفره عقدی که بچه‌ها کمی به هم ریخته بودنش به هم نزدیک شد و با تمسخر و طعنه گفت: حتی ساقی ده هم با کلی وعده و وعید حاضر نشد پای این سفره بشینه. دلخور نگاهم ازش گرفتم و مشغول کندن ناخنم شدم. دیگه از اومدنشون ناامید شده بودم. 1 ساعت تا غروب مونده بود و صدای مهمونا و عاقدی که برای خوندن خطبه عقد اومده بودن در اومده بود. چشم بستم و تو دلم گفتم تا 10 میشمرم. اگه نیومد پا میشم و میرم. حس میکردم هوای اتاق سنگینه. صدای پچ زنا آزارم میداد. 1 2 3 صدای پرشور حوریه رو شنیدم. خانوما، اگه میخواید حجاب بگیرید یالا زود باشید. داماد داره میاد تو. انگار داشتم غرق میشدم که دستی منو گرفت و نجاتم داد. عین تابیدن نور وسط ظلمت و سیاهی. با خیره شدم به حبیب و برای اولین بار با دقت نگاش کردم. قد بلند بود و هیکلی. چهره مردونه و معقولی داشت. تا جایی که یادم میومد اغلب مواقع اخم روی صورتش بود و حالا هم با همون اخمای در هم وارد مجلس شده بود. یه پیراهن سفید تنش بود و یه شلوار پارچه‌ای پیله‌دار مشکی. موهاشو رو به بالاشونه زده بود و هنوز رد محو کبودی روی صورتش بود. نفس عمیقی کشیدم تا به هیجانم غلبه کنه. کل وجودم میلرزید و خوشحال بودم که بالاخره همه چیز قراره تموم بشه. و من چقدر مستعسل و بدبخت بودم که به این نوع عقد با کسی که حتی نمیشناختمش درست کیه و چه اخلاقایی داره راضی شده بودم و باعث خوشحالیم بود. حبیب با همراهی مادرش که حسابی خودشو گرفته بود به سمت صندلی اومد و کنارم نشست. شمسی خانم با غرور گفت: صندلی نیست ما بشینیم. حوریه پوزخندی زد و با طعنه گفت: شمسی خانم، یه جوری طلب صندلی میکنی انگار تو خونه خودت مدام رو میز و صندلی میشینی. شما هم عین بقیه برو بشین رو فرش دیگه. شمسی خانم خواست حرفی بزنه که حبیب آروم و زیر لب با تشر گفت: نه قرار بود بحث راه نندازی. شمسی خانم بعد از تشر حبیب دیگه چیزی نگفت و با قدمای کوتاه به سمت زنا رفت و با اکراه گوشه‌ای نشست. جوری که فهمیده بودم حبیب یه خواهر بزرگتر و یه خواهر کوچیکتر از خودش داشت و یه برادر که زن و بچه داشت. همشون اومده بودن و همراه شمسی خانم گوشه‌ای نشسته بودن. با اومدن حبیب و خانواده‌اش مراسم شکل جدیدتری به خودش گرفت و عاقد مشغول خوندن خطبه عقد شد. شروع کردم به خوندن خطبه عقد. عمه ناهید با فاصله کمی ازم نشسته بود و صدای زمزمش به گوشم میرسید. داشت سوره یاسین میخوند و برای خوشبختیم دعا میکرد و به سمتم فوت میکرد. 3مین باری بود که عاقد داشت خطبه رو میخوند و من باید جواب بله میدادم. از شدت اضطراب کف دستم خیس عرق شده بود و نمیدونستم راهی که توش قدم گذاشتم به کجا کشیده میشه. حوریه نزدیکم شد و نیشگون سفتی از بازوم گرفت و زیر گوشم گفت: بله رو بگو دیگه دختر. چه مرگته؟ چرا خفه خون گرفتی؟ چشم بستم و با صدای پربغضی بله گفتم. صدای کل کشیدن و دست زدن بلند شد. با وجود تمام تردیدایی که داشتم با گفتن بله انگار باری از روی دوشم برداشته شد. همه زنا با صدای جدی عاقد که می‌خواست این بار بله رو از داماد بگیره قطع شد و حالا عاقد مشغول خوندن خطبه عقد بود تا بله رو از داماد بگیره. عاقد می‌خوند و من از آینه این نقره خیره شدم به تصویر مردی که با اخمای در هم کنارم نشسته بود و منتظر تموم شدن خطبه عقد بود. از اضطراب و نگرانی داشتم بالا می آوردم. تمام تنم عرق کرده بود و نفسم بالا نمی اومد. همش ترس اینو داشتم که تو آخرین لحظه حبیب بزنه زیر همه چی و مراسمو به هم بزنه. دوست داشتم هرچه زودتر این نمایش مسخره تموم بشه و من از اون 4 دیواری که شده بود زندانم فرار کنم. از عمارتی که خیلی وقت بود از نقطه به نقطهش بیزار بودم.
حوریه میگفت خطبه عقد که خونده بشه دستتو میذارم تو دست شوهرتو، میفرستیمت شهر تا شهرت از سرمون کم بشه. عاقد که خطبه رو خوند و ساکت شد، با نگرانی زل زدم به صورت درهم حبیب. قول داده بود بله بگه، قول داده بود این بی آبرویی رو گردن بگیره، اما صورت درهم و پریشونش چیز دیگه ای رو نشون میداد. مشخص بود برای بله گفتن تردید داره. حس می‌کردم زمان متوقف شده. صدای پچ‌پچ‌ها آزارم میداد. انگار یه ساعت از خونده شدن خطبه عقد گذشته بود و حبیب همچنان ساکت بود. نگاهش که تو آینه افتاد به چشمای پر اشکم، آهسته لب زدم. تمومش کن. التماست میکنم. نفس عمیقی کشید. دستشو مشت کرد و از جا بلند شد. پچ‌پچ‌ها اوج گرفت. اشک توی چشمام حلقه زد. وقتی با صدای بلندی گفت نه، من این نقد رو قبول ندارم. بعدم بدون توجه به حال خراب و صورت خیس اشک من تو چشم برهم زدنی از مجلس بیرون رفت. همه زنا آزارم میداد. هر کسی حرفی میزد. پشت سر حبیب خانواده‌شم از نشیمن بیرون زده بودن. نگاه پرغرور شمسی به هم نشون میداد که باعث بانی به هم خوردن مراسم خودشه. شک نداشتم تو همون یه روزی که پیش خانواده‌اش بوده دورش کردن و منصرفش کردن از عقد کردن. دلم میخواست همونجا خودمو بکشم و به زندگیم پایان بدم. چون مطمئن بودم اگه پامو از اون نشیمن بیرون میذاشتم برادرای خوش غیرتم زندم نمیذاشتن. احمد تهدیدم کرده بود. گفته بود اگه این بار شر خودمو بی آبرویی موثرشون کم نکنم وسط حیات چالم میکنه تا درس عبرتی بشم برای دیگرون. عمه ناهید با غصه دستمو گرفت و گفت مگه قول نداده بود عمه جون؟ چرا مراسمو به هم زد؟ گریه‌ام گرفته بود. هیچ جوابی نداشتم به عمه بدم. عمه با غصه از جا بلند شد و گفت قربونت برم، من میرم با مادرش حرف میزنم ببینم میتونم برش گردونم. غصه نخوری یا. از جا که بلند شد تا نوک زبونم اومد که بهش بگم بمون، بهش بگم اگه بری جنازه‌مو میندازم وسط این خونه. اما زبون به دهن گرفتم. گفتم اصلا بذار خلاصم کنن تا از دست این زندگی نکبتبار رهاشم. حوری زن آقام خم شد و تو گوشم زمزمه کرد امشب جنازت از این خونه میره بیرون. ببین کی گفتم، 100 بار گفتم پسره رو راضی کن. معلوم نیست چه گندی زدی که ساقی محل که هیچ کس آدم حسابش نمیکنه هم حاضر نشد عقدت کنه. بعدم سعی کرد مهمونایی که از دور و نزدیک برای عقد تک دختر خان اومده بودن رو مجاب کنه که هر مشکلی بوده از طرف داماد بوده، که دختر حبوی جوونش عین برگ گل پاکه، جوری که آبروی شوهر و پسراش حفظ بشه. میگفت اصلا ما راضی به این وصلت نبودیم، اصلا این پسر در هر دو اندازه دختر ما نبوده، اما خانواده‌اش اونقدر رفتن و اومدن تا ما راضی شدیم. میگفت حتما میخواستن آبروی ما رو ببرن، وگرنه از خداشون باشه که با خان وصلت کنن. در نهایت کمتر از نیم ساعت بعد نشیمن بزرگ عمارت خالی شد از مهمونایی که برای خوردن شام اومده بودن. مهمونایی که هر کدوم حرفی پشت سرم میزدن و با طعنه و کنایه خداحافظی میکردن و میرفتن و من با لباس شیر رنگی که یادگار مادرم بود مات و مبهوت روی صندلی نشسته بودم و داشتم با عاقبت این رسوایی فکر میکردم. حوریه میرفت و میومد و منو خفت میداد. گور به گور بشی که آبرو واسمون نذاشتی. فکر کردی بعد این رسوایی ما میتونیم سرمونو بالا بگیریم؟ کاش همون روزی که مادر سقط شد تو هم باهاش میمردی تا اینقدر ما رو عذاب ندی. 4 صباح دیگه که شکمت بالا اومد چه خاکی به سرم بریزم. بعدم نزدیکم شد. نیشگون سفتی از بازوم گرفت و با حرص و خشم گفت بگم این حرومزاده رو کی تو شکم دختر خان کاشته؟ هان، حرف بزن. چرا لالمونی گرفتی؟ ای خدا از روی زمین ورد داره. چی کار کردی که این مردکم راضی نشد بله بگه؟ خاک بر سرت که فقط دردسری. الهی پیشمرگ بچه هم بشی که صدق سر هرزگیای تو روز خوش ندارن. بعدم دوباره یکی کوبی تو سرم و مشغول نفرین کردن ایل و تبار مادرم شد. با گریه خیره شدم به سفره عقدی که برای بستن دهن مردم انداخته بودن. وگرنه به قول حوریه لیاقت یه هل پوک رو هم نداشتم. جرأت نداشتم کلمه این حرف بزنم. اونقدر گناه کردنم بود که مجبور به سکوت بودم. حالا هزاریم میگفتم گناهی ندارم، کی باور میکرد؟ زن آقایی که چشم دیدنمو نداشت یا برادرایی که حرف همه رو باور میکردن الا حرف منو. خونه که خالی از مهمون شد وقت ترسیدن بود. احمد و محمود اگه تا اون روز زندم گذاشته بودن فقط از ترس آبروشون بود. به قول احمد حقم این بود که سرمو بذارن لب باغچه و گوش تا گوش ببرن. بابا خان هم که تکلیفش مشخص بود.
دست شسته بود از سگ دخترش و سرنوشت منو به دست برادرای بیرحمم سپرده بود. خونه خالی از مهمون شده بود و فقط یکی از عمه ها مونده بود که اونم وقتی دید کسی محلش نمیذاره و جواب سوالشو نمیده با قهر بدون خداحافظی رفت. صدای بستن در حیاط عمارت به گوشم رسید و پشت بندش صدای فریاد احمد که لرز به جونم مینداخت بلند شد. از ترس به خودم میلرزیدم. حوریه در سالن رو باز کرد و با خشم گفت: صدا تو بیار پایین احمد. میخوای اهل ده رو خبر کنی از بی‌آبروی این دختر، از حرومزاده‌ای که تو شکمشه؟ بعد جواب قوم زن تو چی میدی؟ اگه نامزدی محمود به خاطر این بی‌ناموسی به هم بخوره چی؟ کم تا امروز حرف پشتمون بوده که میخوای با این کارات مهر تایید بزنی به حرف این مردم. احمد با عصبانیت گفت: تو بگو چی کار کنم ننه. بگو با این لکه ننگ چه کنم؟ میخوای بی غیرت باشم و سکوت کنم؟ کم باهاش کنار اومدیم. به والله قسم هر کی جای ما بود این هرزه الان 7 کفم پوسونده بود. اما صدق سر حمایت‌های آقا جونو بکن نکنای تو این هرزه و اون حرومیه توی شکمش هنوز زندن. حوریه صداشو پایین آورد و با استیصال گفت: قابل خبر میکنیم. خودم یکی رو سراغ دارم که دهنش قرصه. این بار دیگه واسم مهم نیست بعد از سخت چه بلایی سرش میاد. اصلا بذار اونقدر درد بکشه که بمیره. تهش همینه دیگه. به قابل میگیم بچه رو سخت کنه. نمیذارم آب از آب تکون بخوره پسرم. خودت میدونی چشم دیدن دختر هوایی که تا زنده بود سوگلی آقات بود و ندارم. میدونی که از شباهت این دختر به اون مادر افریتش چقدر بیزارم. اما مرگ تقاص این دختر نیست. نمیخوام دستتون به خونه اینی که از سگ کمتر آلوده بشه و از وجدانش دامنگیرتون بشه. بچه که سخت شد آبا که از آسیاب افتاد خبر میدم عموم بیاد عقدش کنه. بره ده بالا با عزت زندگی کنه تا قدر عافیت بدونه. عزت عموی حوریه پیرمرد 70 ساله‌ای بود که 1 ماهی میشد سن دومش فوت کرده بود. دوستای مهربونم، اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. و حوریه تو این مدت مدام تهدیدم میکرد که اگه حبیب این رسوایی رو گردن نگیره آخرش منو به عقد اون در میاره. احمد مشتی به در کوبید و گفت: چرا قابله بیا سختش کنه؟ میخوای آتو بدی دست مردم یاوه‌گو؟ مگه ما مردیم؟ خودمون اون بچه حرومزاده رو میکشیم پایین. میخوای مردم با دست نشونمون بدن و بیشتر از این سرفکنده بشیم ننه؟ اینو گفت و با دست حوریه رو عقب کشید و همراه محمود به سمتم حمله ور شدن. جیغی کشیدم و سعی کردم از دستشون فرار کنم. اما تو اون زندان لعنتی من جایی برای رفتن نداشتم. در نهایت احمد از پشت بازومو گرفت. اسیر شدم تو حصار دستای مردی که قرار بود پناهم باشه، برادرم باشه، پشتم باشه. مردی که یه بار پای درد و دل یه دونه خواهرش نشست. یه بار نخواست بشنوه که چی شد که این بلا سر خواهرش اومد. مردی که حرف همه رو باور داشت الا خواهرش. مردی که از مردونگی فقط صدای کلفتش و دست بزنش رو یاد گرفته بود. احمد بازومو گرفته بود و محکم نگه هم داشته بود. و لگدای محمود به شکمم میخورد و صدای جیغ و فریاد من کل عمارت رو گرفته بود. از درد داشتم جون میدادم و هیچ کسی نبود به فریادم برسه. بی اختیار بابا خان رو صدا میزدم و التماسش میکردم به دادم برسه. نفهمیدم چقدر گذشت و چقدر کتک خوردم که یه دفعه کسی محمود رو عقب کشید و با خشم فریاد زد: ولش کنید، کشیدش. شما رحم و مروت ندارید؟ بازوم از دست احمد رها شد و تن بیجونم روی زمین افتاد و حس کردم خون گرمی از بدنم خارج شد. لحظه آخر قبل از اینکه چشمام بسته بشه چشمم به مردی افتاد که اومده بود تا ناجیم بشه. با حس خیسی صورتم و بوی تندی که زیر بینیم پیچید چشم باز کردم. سرم سنگین بود و به شدت گیج بودم. چند باری پل زدم تا زنی که دست زیر سرم گذاشته بود و سعی میکرد به هوشم بیاره رو بشناسم. زینب بود. با دیدن چشمای بازم لبخند محوی زد و گفت: خدا رو شکر که بالاخره به هوش اومدی. دیگه داشتم میترسیدم. دستی به سرم که به شدت درد میکرد کشیدم و نگاهی به اطراف انداختم و با گیجی گفتم: اینجا کجاست؟ چی به سر من اومده؟ زینب لیوانی که پر از یه مایع داغ بود رو به دستم داد و گفت: اینو بخور، خیلی خون از دست دادی. دستی به شکم دردناکم کشیدم و با نگرانی گفتم: افتاد، بچه سخت شد.
نگاهش ازم گرفت و گفت 20 سال آزگاره که قابلم. 1000 تا زن آبستن دیدم، چه تو این ده چه دههای دیگه، ولی تو عمرم ندیدم کسی بعد این همه درد و سختی بچهش همچنان بمونه. وا رفته گفتم اون همه مشت به شکمم خورد، مگه میشه سرق نشه؟ کار خدا نشد نداره مادر. نگاهی به اطرافم انداختم. تو اتاقی بودم که تا اون روز ندیده بودم. به نظر می اومد خونه زینب خانم باشه. نیمخیز شدم و با حالت گیج و منگی گفتم کی منو آورده اینجا؟ چند ساعت بیهوشم. زینب خانم رو گرفت ازم و گفت نزدیک غروب دخترم، درست یه روزه که اینجایی. وقتی آوردنت خیال کردم جسمت بیجونه. هول ورم داشت و دویدم جلو. جوری سفید شده بودی که انگار جونی به تن نداشتی. دیشب تا صبح تو تب سوختی. تا صبح بالای سرت بیدار بودیم. اونقدر هزیون گفتی که خواب چشم هیچ کدوممون نیومد. گیج‌تر از قبل شده بودم و گفتم جز شما کس دیگه‌ای هم مگه بالا سرم بوده؟ درست بهم بگی چه اتفاقی افتاده؟ من وقتی افتادم زمین نمیدونم تو خواب و رویا بود یا واقعیت. حبیب و بالای سرم دیدم. اون بود که محمود عقب کشید و منو از دستشون نجات داد. زینب گفت دیروز غروب بود و داشتم نماز میخوندم که صدای مشتایی که به در میخورد باعث شد نمازم رو قطع کنم و به سمت حیاط بدوم. وقتی در رو باز کردم چهره رنگ پریده ی حبیب رو دیدم. خم شد و از توگاری جسم بیجونی رو که چادر سیاه روش بود بغل گرفت و آورد داخل خونه و با حال خرابی گفت به دادش برسید. پشت سرش هم عمه ناهیدت بود. وقتی فهمیدم تویی هول کردم. حبیب آورده تو اتاق. دستاش خونی بود. به حدی آشفته بود که اول یه لیوان آبقند به دست اون دادم و بعد اومدم سراغت. خون زیادی از دست داده بودی و مطمئن بودم بچت میفته. به زور با کمک عمت یکم بهت دارو دادیم. رنگ به صورت نداشتی و هیچ جوره به هوش نمی اومدی. از دیشب تا خود صبح عمه ناهیدت و حبیب بالا سرت بودن. حبیب پشیمون بود از کارش. میگفت اونقدر مادرم و خواهرام دورم کردن و حرف وارم کردن و از بی غیرتی میگفتن که نخواستم گناه یکی دیگر رو گردن بگیرم. بعدم انگار میره از ملای ده سوال میکنه. اونم بهش میگه چون تو بچه یه مرد دیگه ای رو به شکم داری، عقدی هم اگه خونده بشه اون عقد باطله. واسه همین بعد کلی کلنجا رفتم با خودش درست و بدترین شرایط عقدو به هم میزنه. البته در اصل نمیخواسته بیا تو مراسم. منتها برادرت آدم فرستاده بود و با تهدید مجبورش کرده بود تو مراسم شرکت کنه. اونم بدترین تصمیمو گرفته و عاقبتش این شده. خودش هم پشیمون بود. تا صبح بالای سرت بیدار بود. یه چیزایی هم با خودش زمزمه میکرد که راستش نشنیدم. صبح که شد احمد رفت امارت تا با خان حرف بزنه. سر ظهر بود که برگشت. گفت خان گفته همینجا بمونی. کمی هم پول فرستاده بود که راستش من قبول نکردم. گفتم همون خدایی که پای این دختر رو تو خونه من باز کرده روزیشم میرسونه. حبیب هم صبح که شد گفت کاری داره و باید بره. اما گفت شب برمیگرده. حرف زینب خانم تمام نشده بود که کسی با مشت به در کوبید. زینب خانم دست به زانو گرفت و از جا بلند شد و گفت گمونم خودشه. کمی بعد صدای یا الله گفتن حبیب به گوشم رسید. بغض کرده بودم. پتوی نازکی که روی پاهم کشیده شده بود رو بالا کشیدم. از خجالت دوست داشتم آب بشم و برم تو زمین. حبیب تنها وارد اتاق شد. با صدای گرفته‌ای سلام کرد و با فاصله ازم روی زمین نشست و خیره شد به فرش کهنه زیر پاش. انگار به اندازه 1 سال گذشت وقتی به حرف اومد و گفت رفتم از ملای ده سوال کردم. گفت تا این بچه به دنیا نیاد حتی اگه عقدم کنیم به هم محرم نمیشیم. با صدای خفه‌ای گفتم مگه واسه شما مهمه؟ با تعجب سرشو بالا گرفت و تازه اونجا بود که رد کبودی جدیدی رو روی صورتش دیدم. شرمندش بودم. لب زد. منظورت چیه؟ چی واسه مهم نیست؟ آروم گفتم محرمیت. مگه واسه‌تون مهمه به واسطه خوندن اون خطبه ما محرم میشیم یا نه؟ شما که خوب میدونستی اون عقد کذایی واسه بستن دهن مردمه. خودت گفتی بعدش میریم شهر و هر کی بره دنبال زندگی خودش. چه فرقی میکرد محرمیت واقعی باشه یا نه؟ فقط میخواستی آبروی منو بیشتر از اون چه که رفته ببری. به زور بغضی که به یلوم چنگ انداخته بود و کنترل کردم و ادامه دادم. واسه چی برگشتی اصلا؟ میذاشتی زیر دستشون اونقدر کتک بخورم تا بمیرم و از شر این زندگی نکبتبار خلاص شم. من خسته از کتک خوردن و تهمت شنیدن. چرا نذاشتی بمیرم؟ و همزمان که اینو میگفتم مشتی به شکمم کوبیدم و زار زدم
چرا نذاشتی شر این بچه از سرم کم شه؟ واسه چی برگشتی و نجاتم دادی؟ و شروع کردم چنگ انداختن به موهام و کوبیدن سرم به دیوار پشتم. حبیب سراسیمه به سمتم اومد. سفت دستامو گرفت و کشیدم عقب تا از دیوار فاصله بگیرم. نکن دختر خان. جیغ زدم. به من نگو دختر خان. من هیچ کسی نیستم. من یه دختر بیکس و بدبختم که عالم و آدم کمر بستم به نابودیش. دختری که هنوز نمیدونه تاوان چیو داره پس میده. دستامو به زور از میون دستاش کشیدم بیرون و مشت کردم و کوبیدم تو سینه‌ش و فریاد زدم. چرا نذاشتی بمیرم؟ چرا نجاتم دادی؟ از شدت گریه تمام بدنم میلرزید. حبیب دستامو که مشت شده بود و به سینه‌ش میکوبید آروم تو دست گرفت و بعد از چند ثانیه دستامو رها کرد و تن سرد و لرزونم رو محکم بغل گرفت و زمزمه کرد. غلط کردم رفتم. نکن. اینجوری نکن با خودت. گرمای بدنش تن سرد و لرزونم رو گرم کرد. انگار اضطراب از وجودم برای لحظاتی پر کشید و رفت. صدای ضربان قلبی که درست زیر گوشم بود انگار آرومم میکرد. چنگی به لباسش زدم و نالیدم. این چه سرنوشتیه؟ دارم تقاص چیو پس میدم حبیب؟ چرا زندگی روی خوششو به من نشون نمیده؟ دست نوازشی به موهای کوتاهم کشید و گفت درست میشه. با هم درستش میکنی. کمی که آروم شدم با خجالت از بغلش بیرون اومدم. حتی روی اونو نداشتم که تو صورتش نگاه کنم. حبیب چرخی تو اتاق زد و بدون اینکه نگام کنه با صدای آرومی گفت عقدت میکنم. این بار قول شرف میدم زیر حرفم نزنم. عقدت میکنم اما نمیخوام بریم شهر. من تو شهر نه کاری دارم نه کسی رو میشناسم. خونم تا چند وقت دیگه آماده میشه. تا اون موقع همینجا بمون. خودم بهت سر میزنم. تا خونم آماده بشه این بچه هم به دنیا اومده. بچه که به دنیا اومد بعدش یه بار دیگه عقد میکنیم تا خیال منم راحت باشه. نمیذارم کسی اذیتت کنه. با بغض دستی به شکمم کشیدم و گفتم چی به سر این بچه میاد؟ نفس عمیقی کشید و بعد از سکوتی طولانی گفت در موردش خودت تصمیم بگیر. تو این مورد هرگز دخالت نمیکنم. همینجا بمون تا یکم حالت بهتر بشه. خودم میرم با خان حرف میزنم. همه چی رو درست میکنم. قول میدم. قول شرف. زیر لب ازش تشکر کردم. در اتاقو که باز کرد به سمتم برگشت. انگار حرفی میخواست بزنه که تردید داشت تو زدنش. کمی این پا اون پا کرد و در نهایت با صدای ضعیفی گفت من میدونم خودت نخواستی. میدونم به زور بوده. حلالم کن دختر خان. اگه حرفی زدم یا تهمتی زدم حلالم کن. با تعجب گفتم از کجا میدونی به زور بوده؟ لبخند تلخی زد و گفت کل شبا داشتی کابوس میدیدی. مدام تو خواب حرف میزدی. اینو گفت و با عجله بیرون رفت. عجیب بود که خودم هیچی یادم نمیومد. حتی باورم نمیشد که یه روز تموم رو بیهوش بودم. گیج و خسته از روزای پردرد سری که گذرونده بودم چشم بستم و خیلی زود به خواب عمیقی فرو رفتم. فردای اون روز با صدای خروسی که انگار درست زیر پنجره اتاق بود چشم باز کردم. با فاصله از تشک من که درست زیر پنجره بود تشک دیگه ای بود که حدس می‌زدم جای خواب زینب خانم باشه. کش و قوسی به بدنم دادم و پتو رو از روی تنم کنار زدم. کل بدنم کوفته بود. اما انگار به کتک خوردنم عادت کرده بودم که کبودیای تنم دیگه هیچ دردی نمی‌کرد. از پنجره نگاهی به بیرون انداختم. زینب خانم داشت به مرغ و خروسای حیاتش دونه میداد و باهاشون حرف میزد. با غصه ضربه‌ای به پنجره زدم و گفتم بیام بیرون. راستش میترسیدم برم و کسی منو تو حیات ببینه. جوری که حبیب حرف میزد انگار نمیخواستن کسی بفهمه من اونجا. زینب خانم ظرف خالی دونه ها رو برداشت و به سمت اتاق اومد. بیدار شدی مادر؟ فکر کنم صدای مرغ و خروسان بیدارت کرد. لبخند تلخی زدم و گفتم خیلی خوابیدم. باید بیدار میشدم دیگه. نمیتونم بیام تو حیات. زینب خانم کمی دست کرد و گفت شرمنده دخترم. نری بهتره. فعلا کسی تو رو اینجا نبینه. حبیب دیشب آخر شب اومد. عمتم همراهش بود. خواب بودی نذاشتم بیان تو اتاق. انگار رفتم با خان حرف زدن. عمت گفت بیدار شدی خبر بفرستم بیاد دیدنت. بمون تا من برم خبرش کنم. خیلی دلنگرانت بود. باشه گفتم و همونجا نشستم. زینب خانم سری و فرس رفت و با سینی صبونه برگشت. یکم نون تازه و پنیر و شیر. گذاشت جلوم و با محبت گفت غریبی نکن دخترم. تو هم این دختر خودمی. هاجر من راه دور شوهر کرده سال به سال نمیبینمش. تو هم جای اون.
تا صبحونتو بخوری رفتم و برگشتم. چشمی گفتم و ازش تشکر کردم. اونقدر گرسنه بودم که نفهمیدم چطور لقمه گرفتم و تون تون صبحونمو خوردم. حدوداً نیم ساعتی گذشت تا سر و کله زینب و عمه ناهید پیدا شد. زینب خانم سینی خالی صبحونه رو برداشت و گفت تنهاتون میذارم تا راحت حرف بزنید. عمه ناهید به سمتم اومد. تو بغلش گرفتم برای 1000مین بار بغضم شکست. زیر گوشم گفت الهی عمه برای بیکسیت بمیره دخترم. کمی که آروم شدم نشست کنارم و بعد از سکوت کوتاهی گفت شب عقد وقتی مراسم به هم خورد و حبیب از وسط مجلس زنونه زد بیرون با خودم گفتم فاتحه این دختر خونده است اگه حبیب بر نگرده و پای حرفش نمونه. واسه همینم معطل نکردم و رفتم دنبالش. به خودتم گفتم عمه جون. از طرفی نمیخواستم کسی منو بشناسه که فردا واسمون دست بگیرن و بگن خواهر خان رفته بود منت کشی داماد فراری. واسه همین چادر سر کردم و رو گرفتم و رفتم سمت خونه‌شون. خواهرش که درو باز کرد سری منو شناخت. با بیادبی جلوی در ایستاد و گفت دست از سر برادر من بردارید. فکر کردید حبیب بی کس و کاره که گناه دیگرونو به گردنش بندازید؟ کلی حرف نامربوط دیگه هم زد که جاش نبود اونجا جوابشو بدم. واسه همین از همون جلوی در حبیبو صدا زدم. ازش خواستم اگه مرده بیاد و بگه چرا همچین بی‌آبرویی را انداخته. داشتم ناامید می شدم که بالاخره صداشو شنیدم. وقتی اومد دم در پشیمونی رو تو چشماش دیدم. 1000 تا حرف براش داشتم. اما فقط بهش گفتم اگه برنگردی با این کاری که کردی این بار خون این دختر گردن توه. حالا اگه مردی برگرد و نجاتش بده. اگرم نه برو تو پس توی خونت قایم شو و دعا کن عذاب وجدان گریبان گیرت نشه. اونقدر حالم بد بودم مجون که دیگه نموندم. میدونستم احمد و محمود به راحتی از همچین چیزی نمیگذرن. داشتم برمیگشتم که صدای قدمای حبیب به گوشم رسید. بهم گفت باهات میام به شرطی که خودتم بیای و شفاعتمو پیش خان بکنی تا از گناهم بگذره. گفت جوونی کردم تحت تاثیر حرف ننه و خواهرام قرار گرفتم. میگفت همون موقعی که گفتم نه پشیمون شدم، اما راهی برا برگشت نداشتم. نزدیک در عمارت که شدیم صدای جیغ و ناله‌هات به گوشم رسید. حبیب دیگه معطل نکرد و با عجله دوید داخل. وقتی من رسیدم با احمد و محمود گلاویز شده بود. به سختی جداشون کردم و تازه اونجا بود که جسم بیجون تو رو روی زمین دیدم. حبیب کم مونده بود سکته بزنه. با چنان وحشتی نگات میکرد که من ترسیدم نکنه دور از جونت مرده باشه. بعدم با وجود مخالفت احمد و محمود چادر منو برداشت و انداخت رو تنت و بغلت گرفت و از عمارت زد بیرون. به خانداداشم التماس کردم، گفتم بذار این دختر رو ببرم خونم. گفتم میبرمش، حالش که بهتر شد به عقد هر کی میخوای درش بیار. قسمش دادم به روح مادرت. تا بالاخره راضی شد و نذاشت احمد و محمود مانع حبیب بشن. بعدم تو راه حبیب گفت تا تو رو ببریم پیش طبیب. اما من ترسیدم ببریمت پیش حکیم. میترسیدم بیشتر سر زبونا بیفتی. واسه همینم چون میدونستم زینب از همه چی خبر داره آوردیمت اینجا، بلکه اون بتونه واسط کاری بکنه. شب تا صبح بالای سرت موندیم. من که گهگاهی گیج میشدم و خوابم میبرد. اما هر بار بیدار میشدم میدیدم حبیب با نگرانی بالای سرت نشسته و با چشمای سرخ شده خیره نگات میکنه. نزدیک نماز صبح که شد رفتم وضو گرفتم و برگشتم تو اتاق. حبیب هنوز بیدار بود و بالا سرت نشسته بود. عجیب بود برام. مردی که ادعا میکرد هیچ صنمی با تو نداره چطور یه شب رو تا صبح بالای سرت بیدار مونده و با نگرانی پیگیر حالته. سجادمو که انداختم با حالی خراب سرشو بالا گرفت و گفت از خدا بخواید نجاتش بده. مرد نیستم اگه این بار حمایتش نکنم. با شنیدن این حرف از زبون عمه بغض گلومو گرفت و قطره اشکی روی گونم نشست. عمه دستی به صورتم کشید و گفت از من میپرسی این جوان دوست داره عمه. نمیدونم قبل عقد یا حتی سر سفره عقد چه حسی نسبت بهت داشته، اما همون شب من حس و حالشو دیدم چطور برای بهتر شدن حالت به آب و آتیش زد. زینب هر چی که میگفت بلافاصله میرفت و میآورد. بعدم تا صبح بالای سرت موند از ترس اینکه تبت بالا بره و بلایی سرت بیاد. کدوم مردی بزنی که هیچ علاقه‌ای بهش نداره اینقدر توجه میکنه؟ با صدای گرفته‌ای گفتم اینطور نیستم مجون. اون فقط دلش به حال من سوخته. وگرنه سری بدبختو چه به دوست داشتن. عمه سرمو بوسید و گفت من این موها رو تو آسیاب سفید نکردم دخترم. این جوان دلش گیره. از اولم گیر بود که برگشت، اما خب نمیخواست قبول کنه.
حرف عمه رو قطع کردم و گفتم اینا رو ولش کنم. بابا خانم حالش چطوره؟ قلبش درد نگرفت؟ باهاش حرف زدید؟ چی گفت؟ چی بگم عمه؟ خودت هم کم مقصر نبودی. اگه همون شب اولی که این بلا سرت اومده بود به جای اینکه به اختر بگی یه راست می اومدی به من میگفتی، این همه بلا سرت نمی اومد. الان کی حرفتو باور میکنه؟ رفتم با خانداداشم حرف زدم. اگه حرفای تو رو بهش میگفتم میفهمید حبیبی تقصیره و دیگه راضی به این وصلت نمیشد. این وسط اونی که بیشتر از همه آسیب میدید تو بودی. مجبور شدم حقیقتو مخفی کنم. یعنی اونقدر دروغ روی دروغ اومده بود که محال بود خانداداشم حرفا رو باور کنه. بهش گفتم این جوون پشیمونه. تحت تاثیر حرف ننه و خواهرش بوده. گفتم همین که با پای خودش برگشته یعنی فهمیده چه خطایی کرده. شما هم از روز اول اشتباه کردید، به جای اینکه بی سر و صدا قائله رو ختم کنین، گرفتید این جوون رو به حد مرگ کتک زدید و بعدم زندانیش کردید. اونم ترسیده و میخواسته از زیر بار مسئولیت فرار کنه. با خودش گفته اگه با دختر خان وصلت کنم تا تعقیب توقی خورد باید از دست داداشاش کتک بخورم. واسه همینم بودی که اول نخواسته بیاد سر سفره عقد. بعدم که به زور آوردنش همه چیو به هم زده. گفتم این جوون میاد دستبوسیتون. اصلا وسط میدون ده جلوی همه مردم میگه غلط کردم. بذارین وسط سر بگیره و این قائله ختم به خیر بشه. هوریه یکی دوباری اومد آتیش بسوزونه که نشوندمش سر جاش. گفتم اصلا تو چه کاره این دختری؟ تا امروز کی خیر و صلاحش رو خواستی که این بار دومت باشه؟ اونم بهش برخورد و پا شد رفت از اتاق بیرون. بعدم اونقدر تو گوش خانداداشم خوندم تا بالاخره قبول کرد. حبیبم رفت دستبوسی و معذرت خواهی. همونجا هم قول داد گفت سری خانومو خوشوقت میکنم. نمیذارم اشکی به صورتش بشینه. گفت یه خطایی کردم از سر جوونی بوده. شما ببخشید و بهم یه فرصت بدید. خلاصه عمه جون میونه رو گرفتم و صلح نصف نیمه‌ای برقرار کردم. بعدش هم قرار شد حالت که بهتر شد مراسم عقد رو برگزار کنن. اولش خان گفت بعد از عقد سری 1 سالی همینجا بمونه. احتمالاً منظورش این بود که بچه به دنیا بیاد بعد بری خونه شوهرت. اما حبیب مخالفت کرد. گفت میترسم اینجا بمونه و داداشاش اذیتش کنن. بعد عقد با خودم میبرمش. حالا یا تو خونه نصف و نیمه خودم یا خونه آقام. خانداداشم هم گفت اگه واسه تکمیل کردن خونت پول لازم داری من میتونم کمکت کنم. اما حبیب قبول نکرد. گفت اونقدری دارم که بتونم خونم و قبل زمستون تکمیل کنم. خلاصه که سرتو درد نیارم. قرار گذاشتن آخر همین هفته مراسم عقد رو برگزار کنن. اولش میخواستم یه مهلت 2 هفته‌ای بگیرم تا یکم قوت بگیری. اما ترسیدم شکمت بالا بیاد و مسحکه دست مردم بشیم. از من میشنوی عمه جون، بعد عقد همینجا بمون. تو که مدت‌هاست از خونه بیرون نیومدی. همینجا باش تا این بچه به دنیا بیاد. اینجوری قوم شوهرت هم نمیفهمن پای یه بچه وسطه. تا جایی که فهمیدم هنوز هیچ کسی نمیدونه حامله‌ای. اگه بخوای بری شهر تنها میمونی و 1000 جور دردسر برات به وجود میاد. بخوای بری خونه پدر حبیب هم که این قومی که من دیدم محال آبشون با تو توی جوب بره. بهترین جا برات همینجاست. خودم هم مرتب بهت سر میزنم. نمیذارم تنها بمونی. نمیذارم هم کسی بفهمه اینجایی. به همه میگیم رفتی شهر. حبیبم که کارش معلوم نمیکنه. یه روز این ده، یه روز ده بالا، یه روزم شهر. کسی نمیفهمه با هم نیستید. آهی کشیدم و سرمو پایین انداختم. جز قبول کردن حرف عمه کار دیگه‌ای از دستم ساخته نبود. عمه میگفت حبیب دوستت داره. من اما باورم نمیشد. چطور ممکن بود مردی که دوبار تو بدترین شرایط بهم نارو زده بود و پشتمو خالی کرده بود دوستم داشته باشه؟ اصلا چطور میشد دختری با شرایط منو دوست داشت؟ راستش من هنوزم باور نمیکردم حبیب بخواد عقدم کنه. با خودم میگفتم حتما این بارم درست سر به زنگا شونه خالی میکنه و منو بی آبروتر از چیزی که هستم میکنه. اما خب تو اون شرایط راهی جز اعتماد کردم به این مرد مرموز نداشتم. رو به عمه گفتم شغل حبیب واقعا ساقی مواده. عمه سری به نشونه افسوس تکون داد و گفت چی بگم عمه جون؟ خان بابات باهاش شرط کرده که دور این کارا رو خط بکشه. گفت لعن و نفرین مردم پشتته. دست بردار از این کار. اونم نه نگفت. گفت یه کار درست درمون پیدا کنم دور این کارو خط میکشم. لب کسیدم و گفتم یعنی خودش هم مصرف میکنه؟ عمه بی‌حوصله گفت مگه میشه خودش بفروشه و مصرف نکنه؟ خدا میدونه. اما از من میپرسی میگم خودش هم میکشه. هرچند به خان بابات گفت خودش لب نمیزنه. اما به نظرم دروغ میگفت. حالا تو قصه نخور عمه. یه سیبو بندازی هوا تا بیفته 1000 تا چرخ میخوره. خدا رو چه دیدی؟ شاید مسئولیت افتاد گردنش و دست از این کارا کشید. یا اصلا ساقی بودن و گذاشت کنار و خودش هم دیگه لب نزد به این آتا آشغالا.
به هر حال عمه جون، الان تو کسی رو جز حبیب نداری. باید یه جوری از این مهلکه نجات پیدا کنی. بهترین گزینه هم واسه همین پسره. حق با عمه بود. من هیچ گزینه دیگه ای نداشتم و تنها راه نجاتم همین حبیب ساقی بود. از عمه تشکر کردم. راستش تا اون روز نمیدونستم مواد کوفتی که میگن چیه اصلا. بابا خانم قلیون رو چپق میکشید، اما مواد اصلا. البته چند باری دیده بودم حبیب چیزی برای احمد میاره و پولشو میگیره و شک نداشتم همون موادی بود که عمه میگفت خانمان سوزه و جوونای مردمو بدبخت میکنه. تا آخر هفته دیگه حبیبو ندیدم، اما عمه هر روز بهم سر میزد. غذای مقوی واسم درست میکرد و یواشکی میآورد خونه زینب. دل به دلم میداد تا کمتر قصه بخورم. میگفت خدا آدمیزادو 1000 بار امتحان میکنه. بنده خوب اونه که از این امتحانا سر بلند بیرون بیاد. تو هم که گناهی نکردی. هر چی بوده گناهش گردن تو نیست. یکی دو بارم بهش گفته بودم اون جوشونده‌ای که گفته بود رو بهم بده، بلکه بچه بیفته. اما عمه دست و دلش میلرزید. میگفت میترسم این بچه ریشه دوونده باشه تو وجود تو، برای سخت کردنش جونت رو از دست بدی. مخصوصا که زینب مدام میگفت معلوم نیست اگه یه بار دیگه دست به سخت بزنی چه بلایی سرت میاد. میگفت رحمت آسیب میبینه و ممکنه دیگه هیچ وقت نتونی بچه داشتی. و با همین حرفا قانعم کرده بودن بچه رو نگه دارم و بشینم به انتظار سرنوشت تا ببینم چه بازیایی برام داره. 4 روزی که تا آخر هفته مونده بود عین برق و باد گذشت. عمه لباس مادرم رو که خونی شده بود تمیز شسته بود و واسم آورده بود. شب قبلش خواب مادرم رو دیده بودم. بعد فوتش هیچ وقت به خوابم نیومده بود، اما شب قبل عقدم به خوابم اومد. همون لباسی که روی رخت خوابا پهن کرده بودم تا چروک نشه تنش بود. توی باغ پر از گل با اون لباس میچرخید و میخندید. یادم بچه تر که بودم و مادرم زنده بود همیشه میگفت خنده تو خواب یعنی غم و غصه. میگفت خواب زن چپه، هرچی ببینی برعکسش اتفاق میفته. و من از دیدن خنده های مادرم دلهره به جونم افتاده بود. اگه این بار حبیب میزد زیر حرفش یا مراسم به هر دلیلی به هم میخورد، محال بود از زیر دست احمد و محمود زنده بیرون بیام. تازه صبونه خورده بودم که سر و کله عمه پیدا شد. قرار بود بریم خونه خودمون و اونجا حاضر بشم. ابروها و صورتم که نیاز بند انداختن نداشت. تو مستراح خونه زینب خانومم حمام کرده بودم و فقط مونده بود پوشیدن لباسم و بزک دوزکم. عمه دست سردمو گرفت و با اخم گفت سری عمه، چرا اینقدر یخ کردی؟ با دلهره گفتم میترسم عمه، میترسم دوباره همه چی خراب شه. اگه دوباره به هم نارو بزنه و پشتمو خالی کنه جنازم از اون خونه بیرون میاد. اما عمه با ملایمت گفت هول نکن دردت به سرم. حبیب قول داده بیاد. گفت میام و گندی که زدم و خودم جمع میکنم. نگران نباش. این بار حرفش حرفه. به هم اعتماد کن. دلم کمی آروم گرفت. اندک وسایلی که اونجا داشتم و جمع کردم. چادری که زینب خانم داده بود و سر کردم و رو گرفتم. و پشت سر عمه به سرعت به سمت عمارت بابا خان رفتم. عمه میگفت خان دوباره کلی مهمون دعوت کرده. واقعا واسم سوال بود چطور بعد از اون رسوایی و جواب ردی که حبیب داده بود تونسته بودن دوباره مهمون دعوت کنن. اما عمه میگفت حبیب خودش گفته کل مهمونای سری قبل رو دعوت کنید. میخوام همه چیزو درست کنم. وارد حیاط که شدم اول چشمم به انسیه و حوریه افتاد. داشتن حیاطو جارو میزدن. انسیه با دیدن من پشتش مینازو کرد و با وقاحت گفت خوبه والا، سیرخواب شدنش واسه خانومه، کلفتیش واسه ما. هر روز به شور و به ساب و جارو کن. اشک نشست توی چشمم و سرمو پایین انداختم. عمه با قیس گفت عروس، بفهم چی از دهنت در میاد. چشم خانداداشمو دور دیدی، دور برداشتی. یه بار دیگه بفهمم به برادرزاده من تهمت زدی، چشم میبندم رو روابط فامیلی و با بی‌آبرویی تموم پست میفرستم پیش خانوادت. اما انسیه پروتر از این حرفا بود و گفت شما چی کاره منی که واسه رفتن و موندنم تصمیم میگیری؟ عمه با خشم رو به حوریه گفت زبون عروستو کوتاه کن حوریه. بهش حالی کن من کیم و چه کارایی از دستم برمیاد. تا امروز اگه ساکت بودم و کاری به کارتون نداشتم از سر احترام بوده. ببینم کسی احتراممو نگه نمیداره باهاش عین خودش رفتار میکنم. حوریه که انگار با حرفای عمه حساب کار دستش اومده بود تشری به انسیه زد و گفت زبون بده هم بگیر دختر. احترام به بزرگتر و ننت یادت نداده؟ انسیه غرغر کنان گفت ننم خیلی چیزا یادم داده، جز کلفتی و به شور و به ساب یه خونه به این بزرگی. این همه زن و مرد محتاج، یکی رو بگیرید بیاری تو این خونه. من دیگه نمیتونم کارای این خونه رو بکنم. تمام دستام خوش شده، خیر سرم، دلم خوشه، عروس خان شدم، اومدم امارت. میرفتم عروسه خانواده هیچی ندار و رعیت میشدم، به خدا وضعم از این بهتر بود.
اینو گفت و جارو رو انداخت زمین و حق به جانب به سمت اتاقش رفت. البته یه جورایی هم حق داشت. درسته با من خوب نبود، اما راست میگفت. اگه به خاطر گندکاریای من نبود، به راحتی چند تا کلفت و نوکر رو میگرفتن و به جای اختر میآوردن تا کمک حالشون باشه و مجبور نباشن عمارت به این بزرگی رو تنهایی رد و فتح کنن. عمه نگاه تندی به حوریه انداخت و گفت: اگه روز اول پسرت یکی زده بود تو دهن زن یاغی و زبون درازش، امروز تو روی من در نمی اومد. حوریه با طعنه گفت: والا تو این خونه خیلی باید تو دهنی میخوردن تا راه و رسم زندگی رو یاد بگیرن. نمونهش دختر عزیز کرده یه برادرت. اگه روز اولی که اسمش سر زبونا افتاده بود یه تو دهنی از خان میخورد، به جای هرزگری زندگی کردن رو یاد میگرفت. نه اینکه بدون شوهر شکمش بالا بیاد و برادراش با بیغیرتی دوره بیفتن واسه بچهش بابا پیدا کنن. عمه جوابی نداشت به حوریه بده، اما بازم کوتاه نیومد و گفت: خودت هم خوب میدونی این دختر گناهی نداره، اما به نفعت نیست که طرفش رو بگیری. بعدم اشاره‌ای به من کرد تا همراهش به اتاقم برم. وارد اتاق که شدم، عمه با غصه گفت: به حرف هیچ کس محل نده، دردت بسرم. یکم استراحت کن. 2-3 ساعت دیگه میام حاضرت میکنم. یه سر میرم خونه و برمیگردم تا انشاءالله برای نشستن سر سفره عقد آماده باشی. عمه رفت و تا اومدنش 1000 جور فکر و خیال تو سرم میچرخید. ترس این که دوباره حبیب نیاد و قالم بذاره داشت عین خوره کل وجودمو میخورد. از حیاط عمارت سر و صدای شلوغی مهمونا میومد، اما حتی حوصله نداشتم از جا بلند شم و از پشت پنجره نگاهی به حیاط بندازم. بالاخره سر و کله عمه پیدا شد و اومد تو اتاقم. کمکم کرد، لباسم و تنم کردم. بعدم دستی به صورتم کشید و کمی رنگ پریدگیم رو بهتر کرد. لیوان شربت غلیظی هم به دستم داد و گفت: بخور جون بگیری. هرچی هم آرایشت کردم بازم رنگ به صورت نداری. نگران نباش. حبیب ننه و آقا و خانواده‌شو فرستاده. خودشم 1 ساعت دیگه سر و کلش پیدا میشه. اینو که گفت کمی خیالم راحت شد. حاضر که شدم همراه عمه از اتاق بیرون زدم. حیاط عمارت خیلی شلوغ بود و بچه‌ها مشغول بازی بودن. عمیقاً دلم می‌خواست به اون سن و سال برگردم، به روزای خوش و بی‌دغدغه بچگی، روزایی که تنها ناراحتیم سر این بود که چرا حوریه و پسراش دوستم ندارن. روزایی که مادرم زنده بود و نمیذاش اشک به چشمم بشینه. اما زمان گذشته بود. دیگه نه من اون ذریع بچه سال و معصوم بودم، نه مادرم بود که همه جوره حمایتم کنه. تنها بودم و دلخوشی اون روزام فقط و فقط به عمه بود. عمه‌ای که بعد از سالها انگار از خواب بیدار شده بود و فهمیده بود ذریعی هم هست که باید به دادش برسه. با همراهیش بین دست و کل مهمونایی که همه با خنده و تمسخر نگاه می‌کردن، برای دومین بار سر سفره عقد نشستم و سرمو تا آخرین حد ممکن پایین انداختم. 1 ساعتی به رفتنم تا مجلس نگذشته بود که با شنیدن صدای یالای مردونه‌ای انگار امید به قلبم برگشت. نفس راحتی کشیدم و تازه فهمیدم از شدت اضطراب چقدر خودمو منقبض کرده بودم. حبیب از بین زنا رد شد و روی صندلی با فاصله کمی ازم نشست. بی توجه به نگاه خیره زنا کمی به سمتم خم شد و زمزمه کرد: دختر خان، این بار اومدم همه چی رو درست کنم. با چشمای خیس از اشک نگاش کردم. لبخند تلخی زد و نگاهش رو ازم گرفت. عاقد مشغول خوندن خطبه عقد شد. با وجود تذکرای عاقد برای ساکت موندن زنا، هنوز صدای پچ‌پچ به گوشم میرسید. پچ‌پچ زنایی که مسخرم میکردن و میگفتن معلوم نیست چی به خورده این جوون دادن که دوباره برگشته و سر سفره عقد نشسته. قرآنی که عمه به دستم داده بود و سفت گرفته بودم. چشمم رو آیاتش میچرخید، اما تمرکزی واسه خوندن نداشتم. انسیه با اکراه عروسو برای گلاب آوردن و گل چیدن فرستاد و حالا نوبت سوم بود و من باید بله میگفتم. عمه کنارم نشسته بود. این بار نذاشته بود حوریه نزدیکم بشه. دست سردمو گرفت و آهسته گفت: توکل کن به خدا دخترم. بله رو بگو. لب گزیدم و با اجازه پدرم بله ضعیفی گفتم. اونقدر ضعیف که به گوش عاقد نرسید و ازم خواستی یه بار دیگه تکرارش کنم. بار دوم کمی بلندتر بله گفتم و صدای کل زدن و دست زدن و بلند شد. عاقد که خواست خطبه عقد رو بخونه تا بله رو از حبیب بگیره، حبیب گلویی صاف کرد و از جا بلند شد.